سلام علیکم برادرم، اکسا خوش آمده به کانال تاچ پاکر 01. برادرم خوش آمده. اما کسا برادرم می نویسیم رقم های خولی هستای می نویسیم رقم 1 2 3 4 5 6 7 خولی خوشمند و مرحمت. برادرم می نویسیم رقم های خولی را. برادرم می نویسیم رقم های خولی را می نویسیم. برادرم خوش آمده. اما کسا به کانال تاچ پاکر 01. سلام علیکم. علیکت با سلام اکای شمس، خوش آمدی برادر عزیز. برادرم میگیریم رقم را شروع نر. اکای شمس خوش آمدی براتون. رقم تا بنویس برادر. برادر رقم های خولی هستن می نویسیم. زنده باشی اکای شمس، زنده باشی شیری نر، زنده باشی. برادر لایک های به اسم پابراتسکی میزنیم، میدونیم رقم های خولی را میگیریم. رقم 2 اکای شمس. برادر رو می نویسیم رقم های خولی هستن می نویسیم. اکای شمس خیلی رشد نبوده که اکای شمس منم جای دا بود که سیواز نداشت یا. برادر رو می نویسیم رقم های خولی را می نویسیم. اکای شمس رقم 2 را گیری. برادر رو می نویسیم رقم های خولی را. برادر رو می نویسیم رقم های خولی هستن می نویسیم. برادر رو می نویسیم در افیر 6 7 نفریم. برادر رو می نویسیم. همه کس هم می نویسیم. برادر رو رقم های خولی هستن می نویسیم. لایک های به اسم می زنیم برادر عزیز تا که دیگه برادرمون هم به خبر شوند. برادرم من کانال تاچ پاکر 01 بوین یا بورگه افیر سر دادیم. برادرم بعدی اوجی نه بورگه با سر دادیم. خوشمند و مرحمت. خوشمند و مرحمت. رقم 1 3 4 5 6 7 خوله. خوشمند و مرحمت. آمد اکای شمس شیری نر سمود آمد. زنده باشی. آمد برادر عزیز سمود آمد. برادر رو می نویسیم رقم های خولی را می نویسیم. می نویسیم برادر رو رقم های خولی هستن می نویسیم. برادر رو رقم های خولی را می نویسیم.
برادر خوش آمده همه کسا به کانال ترینکای توجیکی. برادرم بنویسیم رقم های خولی را بازی را بگذرونیم. رقم 1 3 4 5 6 7 خولی خوشمند و مرحمت. برادرم بنویسیم رقم های خولی هستن بنویسیم. و 300 روبله 1800 روبله ویگرش میکنی برادر عزیز بنویسیم. اکای پرنس خوش آمدید شهر بچه خوش آمدید شهر نار. برادر عزیز افیر ناو سر دادیم برای هوای هیچ کار نیست. برادرها سیلکا پرتوفته سه موزی همه برادرها جمع شوند میبینم. افیر ناو سر دادیم اکای پرنس شهر نار. برادرها بنویسیم رقمای خولی را بنویسیم. برادرها یتا جمع شده آمده سیم. برادرها که نو آمده برادرها لایک های به اسم پابراتس که میزنیم میدونیم رقم های خولی هستن میگیریم بازی را میگذرونیم. اکای پرنس کدام رقم شگیریم تا شهر نار. عزیز اکای نویسیم رقم 1 3 5 6 7 خوله کی میگیره. خوش آمده برادرها هم کسا خوش آمده. می نویسیم رقم های خوله هستن می نویسیم. برادرها می نویسیم رقم های خوله هستن می نویسیم. برادرها پیش در اومدن هم لایک های به اسم پابراتس که میزنیم برادرها تا که دیگه برادرمون هم بخبر شوند ای بازی دروی هم بازی کنم. میزنیم لایک هم میدونیم رقم های خولی هم میگیریم بازی را میگذرونیم بچه ها. می نویسیم برادرها رقم های خولی هستن می نویسیم. برادرها در افیر 6 7 نفریم برادرها یا لایکی میزنیم 10 تا لایک میشه میدونیم رقمی میگیریم. اکای بنیاد شهر نر خوش آمدی. اکای بنیاد رقم 5. اکای عزیز از سمو شما. اکای بنیاد خوش آمدی شهر نر رقم 5 اختار. اکای بنیاد مونا موما. برادرها می نویسیم رقم 1 3 6 7 خوله کی میگیره. اکای پرنس رقم تا گوزن شهر نر رقم تا گوزن. تمام اکای عزیز سومو دامد برادر عزیز اکای از جون سومو دامد. برادران می نویسیم رقم های خولی را می نویسیم. رقم 1 3 6 7 خوله کی میگیره برادر عزیز. ترینکای توجیکی های 300 روبله یا کارت 1800 روبله ویگرش میکنه برادر عزیز می نویسیم. 4 کارت دیگه اون دیگه میگیریم بازی را میگذرونیم.
менависем бародаро, ячи менависем. акай азиз эфира нав сар додагам, акай азизҷон эфира нав сар додем, ягон 5 минут боришдагда ва ой нав силкаро кардем, мози ҳамаи бародаро ҷамъ мешаванд мебиям. эфира нав сар додем, шери нар мози ҳамаи бачаҳо мебиям. конечно, акай азизҷон, ҳамин эфир да ҳамин шав мешава, бародари азиз. ҳо ядам пас одамо мебиям, ҳама каса мебиям, га ҷо намеёбӣ ки рақам гирӣ. бародарон менависем рақами 13467 холя 31367 1367 холя бародаро кӣ мегирад? 300 рубля 1800 рубл бигириш мекунӣ бародари азиз. менависем дар эфир 8-9 нафарем бародаро, лайкҳои бесума мезанем. бародари азиз, акай азизҷон, хитам зинда боши, шерпаланг зинда боши хитам. менависем бародаро, рақамҳои холӣ ҳастанд, менависем. бародаро менависем 7-8 нафарем дар эфир. бародарои азиз, лайкҳои бесума мезанем, медурем рақамҳои холиро мегирем, бозиро мегзаронем. менависем бародаро, лайкҳои бесума мезанем, рақамҳои холиро менависем. акай восе хуш омадӣ, акай восе, бародари азиз хуш омадӣ. рақами 3 акай восе. акай восе хуш омадӣ, аввалига шери нар. бародарон менависем рақами 167 мондага кӣ мегирад? я рақами мегирем бародаро, дар эфир 7-8 нафарем, я рақами мегирем, бозиро мегзаронем. шашамгир ака бозӣ шавад. тамом акаи азиз, рақами 6 навис. зинда боши акай восеҷон, зинда боши шери нар. акай азиз, рақами 6 гир мекунем. тамом акай азиз, рақами 6 гирифтем. рақами 1-7 кӣ мегирад бародарои азиз? менависем бародаро, лайкҳои бесума мезанем ки то ки дигар бародароям ба хабар шаванд дар ин бозӣ ки бозӣ рафтеса, дуроян бозиро гузаронем. 1-7 кӣ мегирад бародарои азиз? рақами 1-7 мондаги аст. бародарон менависем рақами 1-7 холӣ аст.
برادران بنویسیم رقم 17 خوله خوشمند و محرمان. سیکر رو روی کنید برادران. چه؟ برادران سیکر روی کنید. برادران من از سیلکه هم روی کردیم. برادران در حوزی هم کسان بدروی هم بوزیر هم میگذرونیم. رقم 17 کی میگره برادران؟ 5 نفر 6 نفر این رایفی برادرای عزیز می نویسیم رقم 17 موندگی است. ای بای برادران رقم 17 در 6 7 آدمی بود ولی یا رقم 17 موندگی است. میگیریم برادرای عزیز. می نویسیم بازیرم میگذرانیم برادرای عزیز. می نویسیم برادران رقم 17 کی میگیره بازی را اینم حوزی میگذرونیم. برادران می نویسیم رقم 17 کی میگیره بازیش هم اینم حوزی میگذرونیم. 300 روبلی 1800 روبل ویگرش میکنی کدامی که رقمش بلند بروه 1800 روبلی ویگرش میکنی. اکای پرینس یا رقم نمیگیری شیری نه. هنوز برای کلان چانس میشه 12000 برای کلان اکای عزیز جان باید مونسن بخیال مکه جان 12000 بود یا 15000 بود همه خیلی برادر عزیز باید مونسته. اپاشکا اپای سناوبار خوش آمدی. اپاشکا خوش آمدی رقم 1 اکای اپای سناوبار مونگیری. گاب نیست اکای از جان برای لایک ها زنده باشه شیرینا. علیکم و سلام اپای سناوبار خوش آمده اپای عزیز. می نویسیم برادران رقم 7 کی میگیرم 10 نفرین دایفیر برادرای عزیز 10 نفرین رقم 7 موندگی میگیریم بازیرم میگذرونیم. رقم 7 گیره که تمام مکای پرینس رقم 7 بازی ستاپ شد برادران. خرطرم میکشیم برادران سموه می پرتویم خرطرم میکشیم. اکای پرینس اکای اپای سناوبار اوکی سناوبار پرینس اپای سناوبار اکای پرینس برادران سموه می پرتویم بازی را سر میکنیم. بازی می پرتویم تمام اکای پرینس تمام برادر عزیز اپاشکا شما هم می پرتویم سمتونه بازی را میگذرونیم. برادران سموشون پرتن یک خرطر اوای هم میشوریم. برادران به نام منصور کسم پرتگه برادر عزیز می نویسیم. سلام علیکم. علیکم با سلام اپاشکای سمیه خوش آمدی. اپاشکا خوش آمدی رحمت زنده باشه. اپای سناوبار زنده باشه. اکای پرینس به نام کی رای کرگی شیری نه به نام کی رای کرگی
خوش آمده برادرها، همه کسا خوش آمدیم. لایک های به اسم پابراتسکی میزنیم، میدوریم، کانال دستگیری میکنیم، رقم های خولی را میگیریم. برادرها می نویسیم. گاب زن اکای پرینس به نام کرای کر شیری نه برادرها هم اشتیم شما یعنی اپای سنابار مونم جوش اپای سنابار شستر گیر اپاشکا. بله اکای پرینس سمود اومد. اکای برادر عزیز همه اپای سنابار مون سموش بیا بازیرم سر متی. برادرها کارتا را رجایی میکنیم. اپاشکا چند 300 روبله 300 روبله یک کارتا 300 روبله 1800 روبل ویگرش میکنی. اگر کارتات بلند بیا 1800 روبل ویگرش میکنی. 1800 روبل ویگرش کردی گفتید جاش را پارتونیم، جاش را میپارتونیم تا در پرامو ایفر نشون میتیم، رفتنی پلا چکش نشون میتیم. برادر عزیز می نویسیم، لایک های بسما میزنیم. 12 نفریم برادرها، لایک های بسما میزنیم تا که برادرای دیگه برادرمون هم به خبر شون ای ویدیو دوران بازی کنم. برادر عزیز اپاشکا سیرگازش بگید بازی را گذرونیم. بکشکت تمام اکای پرینس میکشیم. اپای وای ما یا پاما مخون گفت میگیرم تا برو مهره. برادرها 13 نفریم در لایک های بسم هم میزنیم. اپاشکا سناوبر شستری بگیر. اپاشکا بازی را خنک نکنیم. برادرها میگم بکش کارتا را هم اختای جادو اپای سناوبر اما رقم چند بود اول؟ رقم یک افروشی رو نا اومده سموش. برادرها رقم یک کی میگیره؟ اپای سناوبر موسومشان نپارتو. برادرها رقم یک کی میگیره؟ اپای سناوبرمون سومشان نپارتو. با خیالم وای برومت رفت. کی میگیره برادرها؟ رقم یک موندگه کی میگیره؟ برادرها می نویسی رقم یک موندگی ها. برادرها رقم یک موندگه کی میگیره؟ میگیریم رقم یک میگیریم بازی را میگذرونیم. 10 نفریم برادرها دایفی رقم یک موندگه میگیریم. رقم یک برادرها می نویسیم رقم یک موندگه کی میگیره؟ برادران می نویسیم رقم های خولی را می نویسیم. رقم یک موندگه کی میگیره؟ برادر عزیز می نویسیم. کسی داره؟ همون دیگه اکای انوش خوش آمدی برادر عزیز. تمام اکای صاحب جون رقم یک اکای صاحب جون. اکای انوش ترینکای توجیکای برادر عزیز 300 روبله یا رقمش 300 روبله کارتات بلند اومد 1800 روبله ویگرش میکنی برادر عزیز. علیکت با سلام اکای صاحب جون خوش آمدی شیری نه. اکای صاحب جون اکای صاحب جون 60 گیر شیری نه.
چای انوش همورا یک تو گیر. سلام علیکم. علیکم با سلام اکای قربان شیر نار خوش آمدی. اپای سامیه بودم همجا یک خوش آمده پشکر. اپای سامیه بابا خونده. بابا خونده. بهترین زنده باشه. اپای سامیه لایک از موندن فراموش نکردگی بخیال بر. اکای صاحب شسته شیر نار. برادرم می نویسین. اکای صاحب برادرم سموی هم آمده که خاطرم میکشین. برادرم برادران رفتیم. 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 برادران یه بار میخونیم. اکای شوخه خوش آمدی شیر نار. برادران یه بار میخونیم با دقت گوش میکنیم. کدومه همینه. اکای شمس رقم 2500 روبله داری. اکای عزیز رقم 4600. اکای بنیاد رقم 500. اکای وسه رقم 300. اکای پرینس رقم 700. اکای صاحب رقم 100. برادر عزیز قدامی میزنه 1800 روبله آشش ها. برادر عزیز میریم رقم 1 رقم 1 رقم 3 رقم 3 20 برادرو. رقم 4 رقم 4 12 تا. رقم 5 رقم 5 21 تا برادرو. رقم 6 رقم 6 20 تا. رقم 7 رقم 7 22 تا برادر عزیز. رقم 7 22 تا. رقم 7 اکای پرینس با رقم 7 با 22 1800 روبله آشچه و شیر نار. می نویسیم برادران رقم های خولی را پافتور می نویسیم. قدام پاس میکنه پاس کنه. اکای پافتورش پافتور نویسم. برادر عزیز می نویسیم رفتیم. تمام اکای شوخ وارش زنگ میزنم. اکای شمس چند بود؟ شمس 2 رقم 2. اکای پرینس چند بود؟ پرینس 7 رقم 7. برادران می نویسیم رقم های پافتور هم می نویسیم. برادران می نویسیم. اکای بنیاد اکای واسه رقم 3 پافتور. اکای بنیاد رقم دا پافتور میدروی شیر نار. برادران می نویسیم رقم های خولی را می نویسیم. اکای عزیز اکای صاحب برادران در رقماتون پافتور میدروی می نویسیم. برادران یا چی می نویسیم. رقم های خولی است. رقم 1 4 5 6 کی میگیره؟ رقم 6 اکای سورو. نه رقم 6 اکی بود. رقم 6 عزیز. اکای عزیز تو اکای عزیز پاس نکنه. اکای سورو جون رقم دادن نمیشه. اکای عزیز پاس نویسون. خوش آمده برادرای همه کسی خوش آمده شیر نار. رقم را میگیریم برادرها خاطر را میکشیم. بچه ها خوش آمده. اکای سامیه خوش آمده. اکای سورو خوش آمده. اکای وسه اکای پرینس برادرش. اکای شمس اکای شوخ برادرها همه کسی خوش آمده به کانال.
می نویسیم برادر رقم را. اکی کی پس کرده رقم 6 کی؟ رقم 6 عزیز 46 عزیز اکی بود 300 روبل اومد. اکی عزیز جان بچه چه رقم تا پس میکنی اکی سوروب دا بتیم. اکی عزیز بنویس اکی سوروب رقم 2 را کی گرفته گه؟ رقم شمس. رقم 2 اکی شمس گرفته گه. اکی سوروب برادر رقم 1 4 5 6 خولیه. ای کم بله سوم شما دادم رقم 5 اکی سوروب دادو دیم اکی بود اکی بود ها رقم 5 اکی بود کن نه اومده نشد پرنس رقم 6 پرنس 7 6 هم گیری 6 هم گیر میگم برادرای عزیز رقم 1 و 4 خوشمند است 1 و 4 ده برادرای عزیز خوشمند و مرحمت رقم 1 و 4 ده برادرای عزیز یگان خوشمند است مرحمت بنویسه 1 و 4 برادرها قرطه را میکشیم رقم 1 و 4 موندگی های رقم 1 و 4 اکی شمس رقم 4 رقم 1 برادرها کی میگیره اکی صاحب رقم 1 شنه گرفت شمس 2 4 همی اپای سناوبر مونده همجا پاشکد همجا سوش بانوی که یه وقت باید نیست اکی صاحب جون اکی صاحب جون برادر پفتار مونم رقم 1 بنویس برادر پیک کدی برادر جان پفتار یا پست پفتار میگه تمام اکی صاحب جان پفتار برادرای عزیز خرطه را میکشیم شیروی نه رقم 1 اکی صاحب خوش آمده برادرها همه کسی خوش آمده نمره واتساپ کارتا برادرها باری بالا ذکر پیت کرده اشیروی نار بالای کامنتر ذکر پیت کرده من بود ایجاد نوشتگی اشیروی نار سیمکی اومده نیست اکی سوروب جان قطعی اکی صاحب سیموتون پرت اشیروی نار اکی سوروب اوک تمام اکیس تمام اکیس سوروب جان تسترش گیر بچه رو چه بازی خنک نشده برادرم قرطه را کشیم اکیس سوی اومد اکیس سوروب بچه رو چه از سمی خودت بون تسترش گیر می نویسیم شروع نه رقم چنده که سوروب خوش آمده برادرها همه کسی خوش آمده شیروی نر لایکای با بگیره پبرست که میمونیم برادرای عزیز کسی جلند دارم مرحمت برادرای عزیز اومد رقمی اکی سوروب نامده اکی سوروب جان رقم تا پس میکنی برادر رقم 5 یگان برادر دیگه گیره بازی کنه بچه او چه اکی سوروب همی جایی برادر رقم تا یگان کسی دیگه بگیره
نامده برادرای عزیز رقم 5 کی میگیره؟ رقم 5 خولیه برادران، رقم 5 خولیه. یگان خویش من باشه مرحمت رقم 5 بگیره قرطه را میکشیم. اکای سورو برادر سمش نامده، اکای سورو نمیگیره. رقم 5 کی میگیره؟ رقم 5 در برادران یگان خویش من باشه مرحمت رقم 5 خولیه. رقم 5 در برادران یگان خویش من هسته شیرو نه. رقم 5 بله اپای سمیه راست میگم برادران از رقم 5 بگیرین. مرته بوزی کو تمام اکای سوی شیری نه زنده باشه برادید شیر را بی اوتشا. بله اکای سوی یا ورگه برادران بشوریم قرطرم میکشیم بچه بچه. من برادرای هم اومده سین یتا جمع شده اومده سین برادرای از همه کسا خوش اومده اودمای نه اومده خوش اومده شیروی نر لایکوی پبراتسک میمونیم برادرای عزیز. اکای سوی بوده انره بوده اول میپارته اکای سوی 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونیم. اکای سوی بسیم شما تعریف نکنی بسیار چشم میگیره گل اکای سوی من شیری نه. اکای سوی جون تسترش که بچه و چه خونیم. اکای سوی بسیم نداره که دیجا 300 دیگه رفتیم برادران میخونیم. اکای شمسه کوین اپای سمیه اکای سوی من میگه با تعریف هست بخونیم. اکای صاحب جون برادر سم تا بگذارونی تسترش گیر بچه رو چه خونیم رقم رو ریسکی. بله تسترش گیر بچه رو چه برادر از اکای شمس رقم 2 4 900 روبل دوره. اکای پرینس رقم 7 6 1200 روبل دوره. اکای واسه رقم 3 0 0. اکای صاحب رقم 1 5 300 روبل میپرته برادر عزیز. کسی میزنه شیروی نر 1800 روبل آشا باشه بچه و چه رفتیم برادر رو توی میکنیم خرطه را. اکای صاحب نامده اکای صاحب جا هویش کنم بچه و چه هم میپرته شوزی اومد. رفتیم رقم 1 21 تا. رقم 2 رقم 4 20 تا. رقم 5 10 تا. رقم 6 22 تا. رقم 7 رقم 20 تا. رقم 6 اکیه اکای پرینس رقم 6 آش شوات براجون 1800 روبل دوری برادر با رقم 6 آش شوات اکای پرینس آش شوات با 22 برادر می نویسیم شیروی نر پفتار باشه می نویسیم برادرو همه کسا خوش آمده شیروی نر همه تون خوش آمده برادرو پفتار اکای شمس رقم چنده؟ رقم 4 اکای شمس 6 و 7 اکای پرینس بگیر میگه 6 و 7 شمس 2 4 میگیره 2 4
دو چهار اکای شمس واسه رقم 3 پفتور رقم 1 و 5 برادرای عزیز رقم 1 و 5 پرنس چی؟ پرنس رقم 6 و 7 نیخچه 6 اکای صاحب جان برادر عزیزم برادرای عزیز رقم 1 و 5 کی میگیره 1 و 5 اکای صاحب رقم تا میگیری شیرنر پفتور اکای شوقت جان بچه اوچه 1 و 5 میتیم تا می اکای صاحب اتوید بتا اکای صاحب برادرها در افیر بنویسه اما اکای صاحب افیرش پیش کنه شیروی نر پس تمام اکای شوقت برادر رقم 1 و 5 اکای شوقت سم تا پرتو کسم ندارم تمام اکای واسه قطعی اکای شوقت برادر سموتون پرته بازی تا تمام شیر نر اوخی ای اکای سوی ببی شیر نر اولی بانکمات برامسه اکای سوی شیر نر اوخی اکای که اکای واسه سمو اکای واسه سمو دومد براجون اکای سوی باز ببینی که میگیره شیر نر اکای کیوم اکای شوقت سم شما اکای شوقت براجون تسترش گیر قرطر اکاشم برادرم محمد علی اومد اکای محمد علی و علیکت با سلام برات عزیزم خوش آمدی اکا کی نرمه گفتی سای یا پیس همیه منو شیری نرایو خی تمام رفتیم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونی تمام دیگه اسمش اکای شمس رقمی 2 و 4 300 روبل داره اکای پرنس رقم 6 و 7 1400 روبل داره اکای واسه رقم 300 اکای شوقت رقم 1 و 5 300 روبل داره برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نر آش شوا برادرو رفتیم رقم 1 20 رقم 2 10 تا رقم 3 20 رقم 4 20 رقم 5 رقم 5 11 رقم 6 رقم 6 برادرو 11 رقم 7 رقم 7 برادرو 12 برادرای عزیز اینجا رقم 1 رقم 3 رقم 1 و رقم 3 قطع رقم 4 برادرو بره کرگم 20 دا شیروی نر کسی جلن دارو مرحمت رقم 1 20 رقم 3 برادرو 20 رقم 4 برادرو من 20 900 روبلی برادرای عزیز کسی خوشمنده مرحمت بدروی بچه او چند 900 روبلی بره شد اکای کلوب سیتی خوش آمدی و علیکت با سلام برات خوش آمدی بود اکای پرنس 1500 داشت رقم گرفت 1200 شما 1800 دیگه 100 3000 تومان در رقم گرفت 2400 شما 1500 بزنم گیره رفت برات
برادران می نویسیم شیروی نه رقم ها را می نویسیم رقم ها برادران کی می درویا اکا 2700 رو میگه بی توغری بنویسه اکای کی جان داری اکا داری رقم 5 اکای خونه از اما کمنتر نگاه کنید رقم 5 اکای جسور بیگ اکای جسور بیگ رقم 5 برادر واره 900 روبلی کسی جلنگ داره مرحمت بدروه برادرای عزیز واره شده گیای 900 روبلی واره دا کی میدروه اکای کی توغری اکای پرینس همه ساعت فایزه براجان 2700 دوری 2700 بنویسش خطا نکنی برادرای عزیز یکم خوشمند دیگه هسته واره 900 روبلی های 4800 روبل ویگری شای برادرای عزیز 4800 روبل 3 قرطه واره کرگی های واره دا یکم کس میدرویا اکای کلوبسیتی همان اشتیا که براجون زنده باشه 7 تگیر اکای پرینس گفته سای برادرای عزیز یکم خوشمند دیگه هسته برادر رقم 26 خولیه 26 1800 موند اینی اکای پرینس یا رقم 7 گرفت اکای پرینس برادرای از رقم 26 یکم کس میگیره برادرای 5 قرطه کشم و میگیره 26 واره اجراد نکنیم بکشکه تمام برادر میکشیم رقم 1 3 4 5 7 همه سم داره اکای رقم 5 گرفتگان سم هست همه اکای جنوای گرفتگان رقم 5 اکای جسور سم تا پارتو اکای جسور رقم 1 3 4 5 7 کسی میزنه برادرها لیستو میکنیم برادرها 2 رقم دا در اومدگی هم 3000 برادرها بگیریش کسی میزنه و شوا تمام اکا جان اولی میکشم اکا جسور هم هست میشه اکا جسور تسترش گیر برادر اکای جسور براجان سوم تا میپرتو یا رقم 5 هم پس کنم برادر اکای صاحب جو اکای کی اکای جسور بیگ شیر نه تسترش بگی اکای جسور بیگ همه افیز دا باشی پست باشی براجان پست بنایز بچه اوچه گرفتنی باشی که بیو میپرتم برا نه اوما نه یا سوم یا چطور اکای جسور سومش بیاد تمام موزه سرم اکای جسور جان تسترش بگی 900 روبل برادر واره برادری از تسترش بگی واره اجرات نمیکنن شیری نه رول هم دایی پیری بچه اوچه بچه اولی غوطی باید در بانکمت نشدی اکای جسور بزنگری سخته میدونم آخی اکای جسور منامه برای هوای گفتم آخی ایگرو که سخته یکم همون بزنگری سخته باسه اینترس بکش اکای پرینس یاد دقیقه بچه اوچایی اکای جسور منامه ایگرو که سخته بچه اوچه ولی میپرتی ها مقصد شمسی برد کلان شو اکای پرینس شمسی برد کلانتر شو تونا اومد اکای جسور رفتیم برادرو میکشیم رقم چنده؟ رقم چنده؟ رقمی 1 3 4 5 7 1 3 4 7 1 3 4 7 1 3 4 7 1 2 3 4 5 6 7 8 9 قطعه برادرو منه
کش میزنه شیرای نه 2100 روبل اوشه باشه بچه اوچه برای که اکی جسور بگمون نه در اومد برادر رفتیم رقم یه بار میخونیم بیوجه اکی شمس رقم 4 300 روبل داری اکی بوسه رقم 300 اکی شوقت رقم 1 300 روبل داری برادر اکی پرینس رقم 7 1800 روبل داری برادر کس میزنه شیرای نر او شوا رفتیم رقم 1 22 تا رقم 2 20 تا رقم 4 20 تا رقم 7 11 تا برادرای عزیز رقم 1 برادر با 22 آشوتا بچه اوچه 2100 روبل آشوتا می نوشتم رقم را شروع نه شش رفت اکی پرینس موشه رقم 3 اکی جمعه بگ 900 روبلی بود برادر اکای جسور بگ باران 900 روبلی بود برادر عزیز تو 300 روبلی فرد اکای جسور بگ کدام رقم میگیری شستری نیست برادر اکی جسور بگ رقم تا بنویس اکی شوقت 1 و 5 رقم 2 و 4 اکی میگیری رقم 4 اکی شمس رقم 2 را میگیری اکی جمعه بگ رقم 2 رقم 2 خولی های اکی جمعه بگ رقم 2 اکی جمعه بگ رقم 2 اکی جمعه بگ برادرای از همه کسا خوش آمده شیرای نه لایک ها را پبرست که میمونیم برادرای از خرطه را میکشیم همه سمورا برادرها پارتی مقصد سوم پارتی برادر 1900 پارتی برادرها پفتور نویسونه نگیره وقت خودتون نمیگیره برادرها همه کدام وقت بس کنم شدی بچه اوچه میگی سومی مرا پارت جوش را روید میکنم اکی واسه جان سوم تا پارتو بچه اوچه سوم ندارم رقم 1 اکی سیرت الله برادر کلوش داده در ترینکه نمیشه برادرای عزیز کلوش داده نمیشه بخشش برادرای عزیز تمام رفتیم کی ندارستم تمام 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 اکی واسه میپرتم بیار میخونیم اکی پرینس رقم 6 و 7 1200 روبل داری اکی واسه رقم 3 00 اکی شمس رقم 4 00 اکی شوقت رقم 1 و 5 1600 روبل داری اکی
جسوربک رقمی 200. برادرای عزیز کسی میدونه شیروی نر آش شواشه برادرها رفتیم. رقمی 1 20 رقمی 2 10 رقمی 3 21 رقمی 4 10 رقمی 5 20 رقمی 6 22 رقمی 6 رقمی 7 رقمی 7 12 رقمی 6 برادر با 22 آش شوتا بچه ها 1800 روبل داری برادر آش شوتا می نویسیم رقم را پفتور باشه برادر پفتور نویسیم. بله اکای شوقت داری رقم 4 اکای شمس پفتور می نویسیم. 6 و 7 اکای پرینس می نویسیم برادرای از رقم را می نویسیم. نه اکای جان نه برآمد رقم 6 برآمد برادرای از رقم 6 1 و 5 اکای شوقت رقم 2 و 3 شیرای نه رقم 2 و 3 رقمی 2 و 3 رقمی پفتور اکای شوقت خیلی پفتور رقمی 2 و 3 اکای قربان اکای جسوربک برادر رقمی 2 را گرفت. اکای جسوربک در رقمش پفتور اکای قربان رقمی 3 را میگیری. اکای قربان رقمی 3 را اکای قربان جان رقمی 3 را میگیری. اکای جمعبک پفتور درآمد برادر 3 اوک تمام برادر اکای قربان تمام کنتر علمت دیسی کنتر بین برادر سمو را ریسک بچه ها چه زیوترک پرته برادر مقصد سمت اجداد نکنیم رفتن گریم. جسوربک اکای واسه جان بچه ها چه اکای واسه برادر عزیز رقم تا برادر جان نگرفتی بچه ها چه آخی اکای قربان اومد سمش اکای قربان از سمش اکای قربان دورا رقم 3 هواه برادرای عزیز افیراتون پیش کنه شیروی نرش تو بی رقم رستون برادرای عزیز اکای جسوربک سم تا پارتو ریسکی برادر ریسکی پارتو بچه ها چه اجداد نکنیم تا بله اکای واسه جان افیراتون پیش کنه شیروی نر افیراتون پیش کنه هم اجداد نکنیم برادرای عزیز اکای واسه جان پارتوف تا گیوم اکای جسوربک اومده گیا اکای جسوربک برادر کای پرفتی بچه ها چه یه بار بازی کری کو 300 روبل پرفتی یه بار بازی کری برادر رقمی 2 دا بازی کری کو اکای جسوربک بیا برا جان اجداد نکنیم بچه ها چه یا اکای جسوربک مونده گیا پس رقمی 2 را کی میگیره اکای قربان رقمی 2 را میگیری اکای قربان رقمی 2 را میگیری رقمی 2 را اکای قربان رو بنویس
رفتیم برادرو 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 چه تمارا اکای قربان گیر اکای صاحب جان بچه ها چه رقمی اختای برادر نباشم اکای صاحب سم تا پرتو اکای صاحب اکای صاحب سم تا پرتو ریسکی برا اکای قربان برادر ده اکای صاحب دادی رقم ها نه تمام اکای قربان ده بنویس و اکای قربان گرفتگی میگه نه تمام برادر عزیز میخونیم اکای صاحب جان برادر رقم ده اکای قربان داد اکای قربان گرفتگی بگی گفت خیال مکی ده خود داد اکای پرینس رقم 1 و 7 چند قدر ای؟ 2400 داری اکای شمس رقم 4 1500 داری اکای شوقت رقم 1 و 5 1200 داری اکای قربان رقم 2 و 3 00 برادرای عزیز کسی میزنه شیرو نرا شو 1800 روبل رفتیم رقم 1 10 تا رقم 2 10 تا رقم 3 رقم 3 30 تا رقم 4 رقم 4 31 تا رقم 5 رقم 5 22 تا رقم 6 رقم 6 برادر 11 رقم 7 رقم 7 برادر 12 برادرای عزیز رقم 4 برادر با 31 آش شوه تا برادر آش شوه آش شوه می نویسیم برادر رقم پفتار باشه پفتار نویسیم برادر ریسک خاطر کشیدن میگیرم اجرات نمیکنیم 4 پفتار اکی شمس اکی واسه جان یادم اک برادر اکی قربان رقمش بگیره کنی اکی قربان پفتار 2 و 3 تو پاس نکنه اکی واسه گرفته نمیتونی اکی شوقت قطعی اکی پرینس بنویسه برادر رقم اتوما 6 رفت اکی پرینس 1 و 5 اکی شوقت تمام برادرای عزیز تمام شیرای نر سما را میپرتیم که سما همه پفتور رای در رقمش ما دیدی اوزان تو کنم دستی؟ هیچ اتوای نمشموش کنم دیدی بله همه پفتور در رقمش مرد کو بله بله اکای قربان جان سیح مرد بچه ها چه سیح اومدکت خیلی قرطای نیچون نیسته او سیح هم خیلی سیح مرد 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونیم برادرای عزیز سما رو میرم کی نداره برادرای یا میخونیم قرطه رو پرست با خوی میکنیم برادرای عزیز زنده باشین اما کسا اکای قربون قرطه دوری تمام همه سم داره برادر رو میخونیم اکای قربان رقم 2300 اکای پرینس رقم 6 و 7 1800 داری اکای شوقت رقم 1 و 5 600 داری اکای شمس رقم 4 3000 داری برادرای عزیز کسی میزنه شیرو 9800 آش شو رفتیم رقم 1 20
رقم 2 20 رقم 3 رقم 3 10 تا رقم 4 رقم 4 20 تا رقم 5 رقم 5 برادرها 12 تا رقم 6 رقم 6 برادرها 20 تا رقم 7 رقم 7 برادرها 22 تا رقم 7 برادر با 22 آش شود تا برادر 1800 روبل داری بچه و چه آش شود 1800 می نویسیم رقم را پفتار 4 می نویسیم برادر رقم را می نویسیم اکی واسه جان بچه و چه تا رقم شه اکی قربان پس نکنه گرفته نمیتونی اکی واسه یا دمک بچه و چه به اکی شفقت پفتار 1 5 اکی پرینس بنویس همه پفتوره اکی پرینس همی اکی پرینس بنویسه اکی پرینس بنویس رقم تا بچه و چه پرینس شش پفتور همه پفتوره همه سندوره بینو تلفون ها جنگت شد تمام اکی قربان جان سمود آمد چهرین ها سمود آمد براتون رفتیم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونیم اکی شمس رقم 400 اکی قربان رقم 2300 اکی شوقت رقم 1500 اکی پرینس رقم 67 3000 دورا 3000 برادر داری آش شود برادر اکی پرینس اخی اکی پرینس 3000 روبله داری بچه و چه آش شود ما رفتیم برادر رقم 1 22 تا رقم 2 20 تا رقم 3 12 رقم 4 20 رقم 5 20 رقم 6 10 رقم 7 20 برادرای عزیز رقم 1 برادرها با 22 آش شود تا بچه اوچه 1800 روبل داری رقم 1 آش شود رقم 1 اکی بود ریسکی بنویس اکی شوقت آش شود می نویسیم 4 پفتور اکی قربان رقم 2 و 3 اکی شوقت اکی پرینس برادرها بنویسه ریسکی اکی 6 و 7 اکی پرینس اکی قربان اکی همش پفتور تاجیکستان تمام اکی تاجیکستان تاجین جان خوش آمدی برات سوزی اکی سلامتی خوبه کم نماش رفتی اکی شمس برادر سون پرتو اکی شمس براتون
رقم 4 اکای شمس براد جان سوم پاتو Ama şunu çiğ aşıkta karesi de hamca. Geliyor. İçe. Tam 3300 Hayır, burası da çok kadar ki düşkünmüşler. hani artık yapacağız. Hani Gerçekten. oyna tavol tav 2700 doğru mega. هشتون وقتون گیره عظمت هشت وقت گیر بحمد چخچخ نشو ووره مکر نده اینی مردم ها بنویس اکای شمس برات ساعت فویزه بچه ها چه ساعت فویزه ولی توقری میشه با نول کرنا رویش کرد رفتیم برادر قطر را میکشیم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونیم اکای شمس رقم 4 2400 روبل داری اکای پرینس رقم 6 و 7 2400 داری ختم برادر جان اکای شوقت رقم 1 و 5200 داری اکای قربان رقم 2300 برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نر آشه 1800 روبل رفتیم رقم 1 11 رقم 2 22 رقم 3 11 رقم 4 12 رقم 5 20 رقم 6 20 رقم 7 رقم 17 تا برادرای از رقم 2 برادر بعد 22 آش شوته 1800 روبل داری اکیای اکای قربان آش شوته براد می نویسیم رقم را 4 پفتور برادران می نویسیم اکای قربان پفتور اکای پرینس قطعی اکای کی شوقت برادران نویسه پفتور اکای شوقت اکای پرینس می نویسیم برادر پفتور همه یک خرطر هم بشوریم شروع نرم بو میکشیم کسی میزنه برادر آش شوشه شروع نر اد دوشی یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت رفتیم میخونیم اکای شمس رقم 4 2100 روبل داری اکای قربان رقم 2 و 3 1200 روبل داری اکای شوقت رقم 1 و 5 600 روبل داری اکای پرینس رقم 6 و 7 1800 روبل داری برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نر آش شواشه رفتیم رقم 1 10 تا رقم 2 10 تا رقم 3 22 تا رقم 3 رقم 4 رقم 4 12 رقم 5 20
رقم 6 21 رقم 7 رقم 7 هم 21 برادرای عزیز رقم 3 برادرها با 22 آش شود بچه های چه رقم کیه اکای قربان آش شود با 22 برادر آش شود قربان پفتور اکای قربان اکای شمس پفتور می نویسیم 6 و 7 پفتور اکای شوقت پفتور بچه های چه اکای شوقت براتون پفتور پفتور یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت میخونیم برا تو میخونیم اکای شمس رقم 4800 داری اکای پرینس رقم 6 و 7 1200 داری اکای قربان رقم 2 و 3 2400 روبل داری اکای شوقت رقم 1 و 5 00 برادرای عزیز کسی میزنه شروع نر اوشه باشه برادران رفتیم رقم 1 11 رقم 2 11 رقم 3 20 رقم 4 11 12 رقم 4 12 رقم 5 20 رقم 6 20 رقم 7 رقم 7 برادرو 21 رقم 7 برادرو با 21 آش شود تا بچه های 1800 روبل داری رقم 7 آش شود هفتو رقم قربان می نویسیم بانومی کسی اومده گردم ها ظاهر شو اکای محمد علی های همه پفتور یک اکای شوقت پس چه اکای محمد علی رقم 1 و 5 میگیری اکای محمد علی رقم 1 و 5 خولیه اکای محمد علی رقم 1 و 5 بیگی گفته ها چند اومده گه 1200 تمام برادران میکشیم اکای واسه جان بچه و چه 1 دقیقه برادر اکای محمد علی برادر گرفته یکم سومش آمدگی های یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت کسی میزنه برادر 1800 اوش شود شیرای نر کسی میزنه اوش شود برادر همون لایک های باباگیر هم میمونیم شیرای نه لایک هم میمونیم برادر لایک موندن برادر بیسم همون لایک هم مونیم میخونیم اکای شمس رقم 4500 داره اکای قربان رقم 2 و 3 1800 داره اکای
پرینس رقم 67 2400 داری. اکای محمد علی رقم 15 600 داری. برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نر اوشوا 2800 روبل. رفتیم رقم 1 11 رقم 2 20 رقم 3 رقم 3 12 رقم 4 رقم 4 برادرها 3 توز آش شوتا 3 توز برادرها آش شوا. بازی یک کرات که میکنیم شیروی نر 3 توز رقم 4 رقم 4 اکای کی پدرکه ایشا دلش می نویسیم برادر رقم را شیروی نر 4 پفتور اکای شمس رقم 4 برادر برای خودت پدرکه سومشا برادر مینوس نمیکنیم برای کی برادر یا رقم پدرکه طرف ما می نویسیم برادرای عزیز رقم را می نویسیم. اکای محمد علی دوست اکای محمد علی برادر اکای قربان برادر رقمش نگیرم میتونی گیری. اکای قربان بنویس برادر کجا شدی؟ اکای پرینس خطی اکای قربان برادرو نمیکنی بازی. اکای صاحب جان یه دقیقه بچه اوچه هفتار گفته 2 3 تمام. اکای پرینس برادر رقم نمیگیری پس تمام. اکای پرینس پس اکای محمد علی براجان هفتار 1 و 5 رقمی 6 و 7 کی میگیره 6 و 7 برادرای عزیز رقمی 6 و 7 خولیه 6 و 7 یگان خویش من باشه مرحمت برادرو بنویسه 7 گیر 7 اکای پرینس رقم 6 کی میگیره رقم 6 اکای بوسه اکای بوسه جان سوم تا پارتو برا اکای بوسه چی 6 پاس گفته سراخی اکای بوسه گیری اکای بوسه 600 پارتو بچه اوچه کسیم ندارو اکای بوسه ندارو اکای بوسه جان بین تلفون ندارو اومد اکای بوسه 600 نه 300 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 بیو میخونیم برادرو. اکای شمس رقم 4 3 و 300 داری. اکای محمد علی رقم 1500 اکای قربان رقم 2 و 3200 داری. اکای پرینس رقم 7 2100 روبل داری. اکای بوسه رقم 600 برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نر آشه باشه برادرو رفتیم رقم 1 21 تا رقم 2 20 تا رقم 3 21 تا رقم 4 رقم 4 20 تا رقم 5 20 تا رقم برادر 12 تا برادرای عزیز رقم 1 خاطر رقم 3 برادرو 21 تا باره کرگم رقم 3 21 رقم 1 برادرو 21 باره برادرو 900 روبلی کسی خوشمنده مرحمت بدروی برادر ورد اگه خوشمند باشه مرحمت برادرو 900 روبلی 5700 روبل بگیری شاید 5700 بگیری شاید رقم 1 رقم 3 می نویسیم برادرو کسی میدرو مرحمت 900 روبلی بره 900 روبلی
رقم یک و رقم سه برادران وعده کرده خوشمندان مرحمت چرا نر می نویسیم رقم را. برادرای از برادر کی میدرو شروع نر برادر اکای پرینس نمیدروی برادر اکای شمس برادرو برادر نمیدروی برادرای عزیز 900 روبلی برای شروع نر یکم خوشمند باشه مرحمت 900 روبلی برادرو برای یکم خوشمند باشه مرحمت بنویسه 900 اکای قربان کش نباشه تمام رجام میکشیم اکای قربان میکشیم بکش 2 نفر ده تمام رجام میکشیم 2 نفر ده برادر میکشیم کی تمام رجام رقمی 7 اکای پرینس رقمی 5 اکای واسه رقمی 4 اکای شمس رقمی 2 اکای کی 2 و 6 موندگه اکای شوخه 2 و 6 2 و 6 اکای شوخه رقمی 2 و 6 2 و 6 اکای شوخه کسی میزنه برادر 5700 روبل تایی کش میکنم میره برادری عزیز 5700 روبل اکای واسه سم تا پارتو با کی میپارتی اکای پرینس اکای واسه درآمد اکای شوخه ولی میپارتی جمع دوره تسترش گیره بچه ها چه تسترش گیره که همین بوزی گفتی گفت که خنگ نشه بوزی خنگ نشه رفتن گیره مرا برات اکای واسه جان بچه ها چه پارتو شیرنر سما پارتو یکی اورا برادر 1200 بچه ها چه می پارتو یکی واسه 1200 یا 300 دیگه برادر او کند موندگه شیرنر پارتو شیکی اورا وارد حساب کتاب برادر توغری کنیم ده حساب کتاب قینه برادر وارد برادر باید سالیسوی کورا گم میکنی برادر جان آمد که من یک اکای واسه رقم تا پس کنم شیر نه رقم تا پس کگوی پس میکنم بچه اوچا اکای واسه جان نپرتای شیرنریو نه همین برادر گوی نپردم رست پرت شو بچه اوچا قرطه رکشون تمام بیا برادر جان میرم تمام اکای واسه جان تمام برادر جان تسترش گیل پروت بوزی خنگ نشا گفتیم ده چه 0.15 تک
پرینس بکش اکا حالی اکا جان پلی همو کی مون بیا و پلی اکای واسه مون بیا واره دا بدر اومد اکای واسه مون هم خواهی اکا مقصد واره کلان شو برادر همقا کلان شو همقا بور شما میشه باشه روینه این همه خبده میرسیم خرطه را همین آمد برادر میکشیم خرطه را خرطه برادر چویدگیم کوفتگیم یه جای که دگیم شروع نرمانم قبله میسیم شد یا ورگه خیلی تو اکی واسه اسمش اومدن یا اسم چکنیم اکی واسه جان برادری عزیزم دول گجلت نکنیم بچه ها چه نه اومد برادرای عزیز شیرای نر چنده رقمش رقم 5 برادر رقم 5 برادران نمیکشیم شیرای نر رقم 5 خالی میسه 4800 روبل کسی میزنه ویگری شای برادر زنده باشین اکی قربان در رقم 5 بنویس اکی قربان در بنویس تمام اکی قربان یکم نویسند رفتیم برادرو تمام برادر رفتیم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونیم بیا اکی محمد علی رقم 100 اکی قربان رقم 35 300 روبل داری اکی پرینس رقم 7 1200 روبل داری اکی شمس رقم 4 داری اکی شاخ رقم 2600 برادرای عزیز کسی میدن شیروی نر آشه باشه بچه اوچه توجیک بچه سلام علیکم و علیکم و سلام براد کسی میزنه 5700 روبل آشه و رفتیم رقم 1 رقم 1 10 تا رقم 2 رقم 2 برادرو 20 تا رقم 3 رقم 3 برادرو 20 تا رقم 4 رقم 4 برادرو 11 تا رقم 5 رقم 5 برادرو 12 تا رقم 6 رقم 6 برادرو 11 تا رقم 7 رقم 7 برادرو 10 تا برادرای عزیز ایجاد برادرو رقمی 3 قطیر رقمی 2 برادرو واره کرگن شیروی نر رقمی 3 و رقمی 2 برادرو واره کرگن شیروی نر 20 دا کس خوشمند مرحمت بدروی برادرای عزیز 2800 روبلی باش شود رقم 2 رقم 3 برادرو 20 تا رقم 2 برادرو 20 تا اکی توجیک بچه اوچه چوبا برادر جان تنجیه اکی یا بولتن شانتی برادرای از رقم 2 و 3 شیروی نه رقم 2 و 3 برادرو واره کرگیم 2800 روبلی کی میدروه 2800 روبلی
نه اکای توجیک بچه برادر عزیزی برادر روی من چون میکنی براجون اکای محمد علی براجون چرا میگی بعد ایواره دو سه را بگی تمام اکای محمد علی بعد ایواره دو سه اخطای دو سه را بعد ایواره اکای محمد علی دا بنویسه یا بور نشون ته اکای توجیک بچه براجون نمیشه و شیر نر باسبم دا بنویس برات صحبت میکنیم رقم 1 4 5 6 7 توجیک بچه برادر نامی خود چیه برادر همین اکاوت برادر کدام وقت های مختم شاید شناسم برادرای از رقم 1 4 7 6 برادرای یکم خوشمن هستن مدرو 2800 روبلی کی مدرو اکای قربان برادر اکای کیام برادر اکای پرنس قطی اکای وای برادرو مدرو کاش نباشه اکا تمام برجام میکشیم شیر اکای شمس نمیدروی اکای شمس میکشیم کسی میزنه برادرها همون 5700 بچه اوچه آشه باشه یکم کپیک نمیگیرم برجام برای کی همین واره یا واره بود 5700 کسی میزنه اوشه با کشیدن ما برادرها برای شما بیسم زب ندارم بعد نوی زنده باشی اکای شوخه جون زنده باشی برات رقم 2 3 2 3 2 3 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 کارتا برادرو این همجا میسته میخونیم رقم 2 اکای شوخه رقم 3 اکای قربان برادر جان 300 روبل داری کسی میزنه برادرو آش باشه برادرای عزیز اکای توجیک بچه براجون واتساپ در زنگ میبینیم براجون رفتیم 5700 کسی میزنه آشا رقم 2 رقم 2 10 تا با برای چی رقم 3 رقم 3 هم برادر 10 تا برادرای عزیز رقم 2 و رقم 3 برادر 10 تایی در با برادرای یه بار دیگه میکشیم رفتیم شاید بالا زنه بله اکای قربان زنده باشی رفتیم 2 3 2 3 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 برادرای از کسی میزنه شیروی نر آش برادرو با همون سما همون خی اکای قربان رقم 3 300 روبل داره اکای شوخ رقم 2 0 0 برادرای از کسی میزنه 5700 روبل آش بچه سه بارا براش برادر ای براش میگیرم شیر نه رفتیم رقم 2 21 تا رقم 3 22 تا آشا براتو آشا رقم 2 برادر آشا تا 22 خطی 5700 روبل رقم 4 اکای شمس رقم 1 کسی که پفتور کرده
که چه دیگه؟ چی میگه؟ دل شده و رفتیم. رقمی محمد علی رقم 2 و 3 را گیر گفته بود. 2 و 3 را اکای قربان جان، اکای محمد علی براجان در رقم 2 و 3 را احما اول برادر بعدی باره نویسوندگی شیر نه رقم 3 گو رقم 3 برادر جان رقم 3 برادر رقم 3 رقم 3 با 22 شوشه برادر. بله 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 اکای قربان جان آش شوا برادرای از می نویسیم شیروی نه رقم 1 2 و 3 اکای کی گریب رقم 6 و 7 پرینس رقم اکای 1 و 5 اکای قربان 600 مون. برای برادرای از قرطه را میکشیم شیروی نه اکای کی گرفته گمیا امی اکای محمد علی بود. محمد علی 2 و 3 را گرفته گه همه صندوق از اما پروسه جوی اکای محمد علی قطعی اکای قربان علی شخص جور شد. نه اکای قربان آش شواب رد 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونیم اکای محمد علی رقم 2300 اکای پرینس رقم 67 600 داری اکای شمس رقم 4 2100 روبل داری اکای قربان رقم 1 و 5 5400 روبل داری. برادرای عزیز کسی میزنه اوشا برادر رفتیم رقم 1 رقم 1 11 رقم 2 رقم 2 20 رقم 3 رقم 3 10 رقم 4 رقم 4 20 رقم 5 رقم 5 برادر 22 تا رقم 6 رقم 6 برادر 22 تا رقم 7 رقم 7 برادر 10 تا. برادرای عزیز رقم 6 با 22 رقم 5 با 22 برادرای عزیز باره کرگن 900 روبلی کسی جلن داره مرحمت بدرویا رقم 6 رقم 5 برادر باره دای 5 و 6 یکم خوشمن است. برادرای از یکان خوشمن است برادر شیروی نار برادر میدروی رقم 4 اکای شمس برادر درومد 900 روبلی برادر برای اکای پرینس رقم 2 اکای پرینس اکای کیا اکای محمد علی برادر میدروی برادر 5700 روبل میگیری تای کش میکنی میری تلفن اکای توجیک بچه اوچا التماس شیری نار در فیر براجان در کور نیست یا بار گفتم نیکو براد شاید نیست برادری اکاوت هم چور نکنم برادر جون خودت فهم برادرای از می نویسین سه بلا چی خیلی برادرای از 900 روبلی برای شیروی نار می نویسین شیروی نار رقم ها را می نویسین خوشمند و مرحمت برادر از نباشد از سه قرطه میکشم شیروی نر می نویسیم رقم 2 3 اکای شوخه اومد اکای شوخه رقم 2 3 رقم 1 برادرو امروز روزی من نبود است
رقم یک هم اکای قربان گریف. رقم یک شکای قربان گریف. رقم 7. رقم 7 برادرها کی میدونه شروع نه. رقم 7 خولیه. اسم پارتیا تمام. اکای که موسکه 400 رقم 4 اومده که شوخه رقم 7 برادرها اشکانه سه قرطه را در 6 قرطه برادرها در 6 قرطه میکشیم. رقم 7 خولیه وره اجداد نمیکنیم. اکای توجیک بچه براجان گرد داشته باشی بسه اونده بنویز. این باید که ارمون چون بگیم بازی رفت مردم اجداد نکنم ممکنه تا با وقت خیلی شما کسی میزنه باردارا 4800 اوش شود. 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 قرطه باردارا من اینجا میسته میخونیم. ته اکشو قسم شما اکای پرینس رقم 6 600 داری. اکای قربان رقم 5 1 4500 داری. اکای شوخه رقم اکای شمس رقم 4200 داری. اکای شوخه رقم 2300. برادرای عزیز کسی میزنه شیرای نر 4800 آشه باشه. این توجیک بچه دختن نیو برادر آرام اکای شوخه آرام رفتیم برادر. رقم 1 10 تا. رقم 2 23 تا. رقم 3 برادر 10 تا. رقم 4 برادر 10 تا. رقم 5 برادر 31 تا. رقم 5 31. رقم 6 برادر 11. برادرای عزیز رقم 5 برادر با 31 آش شود تا بچه اوچه 4800 روبل آش شود برادر. اکای قربان زفت رکه با مزه این چی رفتیم. رقم 5 با 31 آش شود 4800. می نویسیم منتوجیک بچه 4 تا 1 خوش آمدی براجان. رقم 4 اکای شمس براجان. رقم 4 اکای شمس 1 و 5 اکای قربان. می نویسیم برادرها می نویسیم اکای پرینس. چی؟ چی میگه؟ چی؟ همین اکای 4 تا 1 کی بوده اکای 4 تا 1 براجان. تو بخصد بگفتی خود ازدیوات داری سنچالا براجان بکوند مسئولیت که باید جدا بنویس بچه اوچا بکوند مسئولیت که آوای جا بر تلفونه واسه ما دا بنویس ما قطر رازبراد نکنم. برادر عزیز شوخی کردیم با قدید برادر بسیاری بعد اختوای نکه برادر. برادرای عزیز رقم 2 و 3 را کی میگیره؟ رقم 2 و 3 خولیه شیروی نه. رقم 2 و 3 خولیه. رقم 2 و 3 را کی میگیره؟ شیروی نه. رقم 2 و 3 خولیه. برادران می نویسیم شیروی نه. همه کسا خوش آمده برادر رقم 2 و 3 را می نویسیم.
اکای توجیک بچه برادر خفه نشو برادر. تو برای احمق کنی برادر و اکایستی برادر خفه نشو. مردک خیلی نمیشه بچه بچه. مردک گپ داره برادر گپش نگلا میگم برو میره تمام همه قکوره. من اینجا نرو هستم برای براتو معلومات داده بازی من نیستای براتو اکای عبدالقادر خوش آمدی براجان بازی برادر رقم 2 و 3 موندگی شیروی نر. اکای عبدالقادر بازی میکنید؟ خیلی اکای قربان برادر پستوکه بله پستوکه و نیتوه اکای قربان جان گوجای ده برادر یک که میگیرن یکون حقورت میکنن شه. من مقصد او را او حقورت نکردم اون کس میگیره یکون سیمیش حقورت میکنن به هوای خوبه. میدونی که برادر آدمای مقصد هر نه هر آدم میبرد هر خی گپه. 2 و 3 اکای جیمی جیمی اکای جیمی جیمی خوش آمدی براتون. 2 و 3 اکای جیمی جیمی خوش آمدی برات. اکای جیمی جیمی سم تپرت بچه بچه. سیم اکای جیمی جیمی اومد. بیا کارت را میکشیم. اومد. براتو مولا تونده بزی بگونه نیسته اکتیسا. اکا عبدالقادر براجان بزی بگونه اکا نمیدونم که دیگه فرما نیسته که برا توجیکی کرده این توجیکی کده پا نه اکا عبدالقادر توجیکی گاو دیسته شیری نه اومد سوش نموده. اکا جیمی جیمی بچه بچه تیسترش گیر اومد. نره رفتیم برادر. 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونیم. اکای پرینس رقم 6700 اکای قربان رقم 1 5 8700 روبل داری. اکای شمس رقم 4900 روبل داری. اکای جیمی جیمی رقم 2300. خب برادر کسی میزنه 1800 روبل آشا برادر. اکای ریال مادرید یک تا بود گرگ خورد شد بزا. زنده باشی اکای ریال مادرید. رفتیم رقم 1 12 رقم 2 22 رقم 3 11 رقم 4 10 رقم 5 20 رقم 6 10 رقم 7 20 برادرای عزیز رقم 2 برادرها اکای جیمی جیمی بود. رقم 2 اکای جیمی جیمی 1800 روبل آش شوات برادر. برادر پافتور باشه می نویسیم پافتور شیروی نر. رفتیم شمس پافتور اکای قربان پافتور 1 و 5 اکای برنج 1 و 7 اکای بوکی اکای خود ایجاد بزگو تاریک نیست. همه شیروی نرم. اکای قربان زنده باشی براد. سپورت السلام علیکم و علیکم السلام اکای سپورت 2019 خوش اومدی براد. امیر چه خیلی صبح میکنی هیچ نفهمیدم. اکا جان برادر جان در رقم خودش نویسندگی برادری عزیز کم ترک برادر. اکای سپورت برادر مقصد بازی کنیم باشی مرحمت بازی که برادر جان جیمی جیمی پافتور
акай спорт бародарҷон бозикун бошӣ марҳамат бозӣ ку бародар ту худут нафаҳмиям бачаё чама худу мефаҳмонам даим касе бурд куна бародарон мегум ки фалон одам бурд кард гуфта бо мегум акаҷон бо ман ин мардум тамошо дора ягон каса бародаро ягон кас ягон хел фиреб намекуна бачаёча яду бор бозику ёд мегирӣ чуа акай принс мо шери нарай акай ҷимиҷими ава як бор омадаги нест кани бин ки сум надошад бо тамом акай қурбон аз начид акай қурбон дора ки надора ки аяқ номш чи ай бародаро то рақам нагире шерои нар суми зиёдӣ напартем бачаёча чекои да ватсап мепартем рафтем 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 мехонем мекунам аммо аввал як камтар бошад ҳам фахмон хуб мешавад барои ҳамин пурсидам гап нест акаҷон мефаҳмонем та шери нар мефаҳмонем бародар оли бародар ҳамин бозира гузаронем акай шамс рақами 4 600 рубл дорӣ акай қурбон 1 5 8100 рубл дорӣ акай принс рақами 67 ҳарду 600 рубли омадага акай принс 67 00 акай ҷими рақами 23 1200 рубл дорӣ ма касе мезана бародаро ош шава рафтем рақами 1 20 рақами 2 11 рақами 3 22 рақами 4 22 рақами 5 20 рақами 6 20 рақами 7 рақами 7 20 бародарои азиз рақами 3 қати рақами 4 варадай бародаро 22 мана рақами 3 ина рақами 4 ина бародаро касе медро марҳамат вараш дага 22 бародаро вараш дага шерои нар касе медро марҳамат 1 5 акай қурбон бародарои азиз менависем акай ки акай принс медрои реал мадрид 6 варра акай реал мадрид агар акай принс рақамша паст наметони дромада акай принс медрои рақамда али ҷими ба пеш гуфтаа нагира бародарҷон акай реал мадрид айхидуд бародар рақами 6 айхидуд рақами 2 7 ки медро бародарои азиз рақами 2 7 ки медро 2 7 холия 3 акай реал мадрид браҷон сум тапарто 1 5 акай ки дуромад 7 гир гуфта акай принс рақами 2 ки медро бародаро рақами 2 холия рақами 2 рақами 2 бародарои азиз рақами 2 бародаро суморо тестар гузарони кисм надура акай қурбон ҳади рақама 51 шад кисм надура аз ман
برادرای عزیز رقم 2 برادران موندگی رقم 2 اگر اون کس باشه مرحمت بود روی رقم 2 خالی است. همین اکای منصور کیا بود؟ چو دو پرسه ساعت دو بهتره با دو بونم. اکای پرینس رو سون پاتو بود. اکای مال بکنی مردم خودش می نویسه بازی میرفاقم تمام اکای پلیز جان بچه چه یه برده همه افیر می نویسی که همین سومی خودت به نام کی میبیا برادر اکای پرینس یه بار بنویس بچه چه به نام کی میبیا سمود به نام جون با امید بیادم خیلی اکای کی ریال مادرید منصور به نام منصور می آمده اکای جی می آمده هم دشتو ما پاسو نه دو خوله به نام منصور می آمده اکای پرینس اکای امید جون کی باشه جیمی رقم 2 دام درو ما جیمی اکای جیمی رقم 2 هم برادر میدروی بله بله اکای شوخه جان برادر همه رقمش در اومدگی اکای شوخه همه رقمش در اومدگی اکای جیمی هم رقم 2 هم سوکو جون کیا برادر اکایی کی ریال مادرید برادرای از بنویسه کی سوم هفتگی بنویسه همین کی حرف کی مولگه ابین نکو سمو نشنیا گام نیست اکای شوخه زنده باشی براد دو تا نسخه رو برام دیگه نو کنم اکای قربون وزی واره پرفتم رفت اتسا اکای ریال مادرید تمام نوک اکای ریال مادرید به نام کی میبیا سمی خود بچه ها چه سمود به نام کی میبیا گاوزن باردار به قرطه رکشون رفتیم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونیم اوزی بره بله بله اکای قربان جان بره بچه ها بره اکای جیمی رقمی 3 و 2 300 روبل داره اکای شوخه اکای شمس رقمی 4 600 روبل داره اکای قربان برادرای عزیز چرا نه شما چی میگه برادر قرطه را اثر نکشین برادرای عزیز برادر قرطه را اثر نکشیم شروع نه قرطه را اثر نکشیم نه خب تمام برادرها اثر نباشه اثر نه تمام برادرها تمام افیر ساز شد رفتیم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 یه بار میخونیم اکای جیمی رقم 3 و 2 300 روبل داره اکای شمس رقم 4 600 روبل داره اکای قربان رقم 1 و 5 6 و 300 داره اکای پرینس رقم 7 0 0 اکای ریال مادرید رقم 6 0 0 برادرای عزیز کسی میزنه 5700 روبل بچه چه آش شوشه یکی رو چوتکه رفتیم برادرو رقم 1 21 تا رقم 2 21 تا رقم 3
20 رقم 4 10 رقم 5 12 رقم 6 10 رقم 7 رقم 21 برادرای عزیز اینجا در برادرها رقم 7 21 رقم 1 21 رقم 2 21 و کرگم برادرای عزیز کسی میدرو 2800 روبلی مرحمت 2800 روبلی اکای قربان جان براجان چیخه 6300 اکای قربان براجان خوشروی سوکو برادر عزیز حق قرتکشی برادر سوکو ده همه جا اکای قربان یکم برنه سای براجان بوزی کدیسی برادر اکای قربان برادر دو رقمو در دور آمدی شهری نر دو رقمو در دور آمدی براجان دو رقم در دور آمدی برادرو رقم 3 ده اکای کی اکای بله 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 اکا جان رقم 1 تنبو واره کرگی رقم 3 مادا اکای پرینس براجان برادرای عزیز اول آدمای همین درون بدگی بازی کرگی و برادرو ده همینجا در اومدگی و رقماتون اگیره بای برون بدگی و میدروین اکای پرینس رقم 3 2800 برادرو واره اکای پرینس میگه 3 کس اکای علی 3 ده کاش اکای علی جان رقم 3 را میگیری رقم 3 برادر من اخدد برادرای عزیز میدرویم شیرو نر یگان خوشمن باشه مرحمت اکای علی نمیگیری بچه اوچا یگان خوشمن باشه مرحمت برادران 2800 روبلی رقم 6 ده برق پسر ریال مادرید برادرای عزیز 2800 روبلی یگان خوشمن باشه مرحمت 2800 روبلی بره برادرای عزیز میدرویم 2800 روبلی اکای ریال مادرید براجان سمتا پارتو اکای پرینس بچه اوچا این مردکو رقم داشتن برادر شاید برادر میدرون ولی افیراشون قفای بعضش برادری عزیز آخی چیکار کنم شیری نه حالی کشون میدرو میگه اکا من میدرو آمدم در رقمم ایشتا چی میگیم برادرای عزیز اکای مادرید جان سمتا پارتو شیر نه رقم 6 در آمد اکا جیمی رقم 3 را گیر اکای شوخه میگه کو اکای شوخه اخش آمدی رقم 4 و 5 در برادر یگان خوشمن است رقم 4 و 5 دو رقم در آمد اکا برادر رقم 4 و 5 رقم 4 و 5 یگان کس میدرا شیروی نباشه سماتون پرتوی قرطه را میکشیم در 5 قرطه 3 تاش برای 2 تاش در آمدگی های اکای کی آمد سمش اکای ریال مادرید 2800 روبل آمد اکای شوخه برادر سمت پرتو قرطه را میکشیم پرتوفتم آمد اکا جان آمد اکای پرینس چی میگه اکای پرینس با شیری نر بازی برادر انا این بازی برای زوق شمی ایده بویا کسی یک از خطی میره که برادرو باور که
Акай шоха ҳастим шумо набошад. Акай сумта партох шеринар. رفتن گیرن شیرینر کسی خیلی کسی میره رفتن گیرن. اکای شوخه برادر سمتا بپرتوی اکای شوخه کجا رفتی؟ سه رقم برده بوده که دو کس دیگه دروم از 3 و 6 دروم دارم. بله اکای شوخه اومد 0-0 کسی میزنه برادران 9200 روبل آش باشه برادران. رفتیم سه برادران سه رقم باره کرده شیروی نر سه رقم باره کرده 2 رقم در اومدگی های میکشین. رقم چند هاید اومد؟ رقمی 1 2 3 6 7 1 2 3 6 1 2 3 6 7 1 2 3 6 7 1 2 3 4 5 6 قرطه برادران. این همجا میسته بچه اوچا این همیخه میسته میخونیم بیا جا. اکای پرینس رقمی 7 0 0 اکای قربان رقم 1 6300 روبل داری. اکای جیمی اکای جیمی هایی اکای جیمی رقم 2 300 روبل داری. اکای ریال مادرید رقم 6 0 0 اکای شوخه رقم 3 0 0 برادرای عزیز کسی میزنه شیرونن آش 9200 روبل. رفتیم برادرها ای رقم 1 سر میکنیم. رقم 1 20. رقم 2 20. رقم 3 رقم 3 20. رقم 6 رقم 6 13. رقم 7 رقم 7 برادران 2 تا توز 22. رقم 6 کیه؟ اکای ریال مادرید بچه های اوچه رقم 6 برادر آش شوتا 3 تا 10 قطی برادر آش شوتا 9200 روبل برادری سری زفت رک کیلویی میشه چی بچه های اوچه اینا 3 تا 10 با برادر ترینکا اومده ایتا رقم 4 اکای شمس پرینس ریال مادرید 1000 پرتو اکای قربان رقم 2 برادران می نویسیم شیروی نر. اکای ریال مادرید 1000 سومشا پرینس ده بنویسیم. اکای ریال مادرید 1000 سومشا ده پرینس بنویسیم.
تمام اکا جان نباشم نمی نویسیم برادر خودت را از برد میکنی قطعش. ها اکا 1000 سوم شده پرینس بنویس. این ریال مادریده. برادر رقمو را میگیریم شیرای نه رقمو را می نویسیم برادرای عزیز رقمو را می نویسیم. رقم 1 3 5 6 7 خولیا 1 3 5 6 7 می نویسیم. رقم 1 3 5 6 برادر خولیا می نویسیم رقمو را. رقم 6 جیمی اکای پرینس اکای ریال مادرید برادران نویسی اخر رقماتون ها. 57 بگی 57 اکای پرینس. چی میگه یکم 200 ایخود اون مونده که پارتنر گاب نیست اکای ریال مادرید گاب نیست. رقم 1 3 را برادران کی میگه اکای ریال مادرید دو واتساپ بنویس بچه‌ها چه سوم تا پارتم دو واتساپ بنویس. رقم 1 3 را کی میگه شروع نه رقم 1 3 موندگی ای. رقم 1 3 را برادرای از 11 نفریم شروع نه رقم 1 3 1000 سوم شده نوشتم پرینس ده 1000 سوم شد بنویس. رقم 1 3 را برادران کی میگه رقم 1 3 رقم 1 3 را برادرای از مینویس. رقم 1 3 موندگی برادران نویسی. می نویسیم شروع نه رقم 1 3 موندگی می نویسیم. رقم 3 اکای شمس گرفت رقم 3 رقم 1 رقم 1 اکای قربان. رقم 1 اکای قربان. کارت را میکشیم. حال میپرتم شو وجود در واتساپ نوشته اون میپرتم. اینو 200 بود. 1000 سوم رو پای گرفت. میکشیم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونیم. هم سوم داره. اکای شمس رقم 4 3 0 0 اکای شمس 3 دیگه پرتو 300 دلار. اکای شمس رقم 4 3 0 0 اکای قربان رقم 2 1 5700 روبل داری. اکای جیمی ای رقم 6 0 0 اکای پرینس رقم 57 400 روبل داری. برادرای عزیز کسی میزنه شیرای نر آش شوشه. رفتیم رقم 1 21 تا. رقم 2 20 تا. رقم 3 22 تا. رقم 4 11. رقم 5 11. رقم 6 برادرها 11. رقم 7 برادرها 10. برادرای عزیز رقم 3 برادرها با 22 بچه های اوچه ها شما تاکیه اکای شمس او شوا تبراجون رقم 3 با 22 برادر 1800 روبل دوری او شوا.
سه و چهار اکای شمس می نویسیم برادرای از اکای قربان برادران می نویسیم اکای پرینس رقم 7 گیر اکای پرینس گفتم 7 اکای قربان رقم 1 و 2 6 و 5 کی بود رقم 6 و 5 برادران کی میگیره رقم 6 و 5 اکای جیمی نمیگیری اکای جیمی پرینس 6 و 7 6 و 5 اکای پرینس 6 و 5 اکای پرینس براجان رقم 7 6 5 همش هم میگیری گاب نیست پارتو اکای جیمی برادر یه دقیقه بچه چه استو قرطر کشیم برای کی برادر جان دیر نویسوندی برادر عزیزم دیر می نویسی فیر تا پیش که برادر جان اجداد نکنم برادرو گاب نیست قبول برادر جان قبوله کسیم نداره تمام اکای پرینس جان سوم تا پارتو شیرنر اکای ریال مادرید براجان سوم تا روی کردم شیرنر سوم تا روی کردم رفتون 6000 8000 روی کردم شیرنر اومد تمام اکای ریال مادرید اومده باشه بهترین زنده باشی براجان اوه نو اکای پرینس اومد براتی عزیز سمود اومد یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت میخونیم اکای شمس رقم 3 و 4 1200 داری اکای پرینس رقم 7 6 5 0 0 اکای قربان رقم 1 و 2 5100 روبل داری برادرای عزیز کسی میزنه شیرو نر اوش باشه رفتیم رقم 1 11 رقم 2 20 رقم 3 20 رقم 4 20 رقم 5 22 رقم 6 رقم 6 33 تا برادرو رقم 7 رقم 1 برادرو 20 تا رقم 6 برادرو با 33 و شوتا بچه و چه 1800 داری و شوا اکای کیه؟ اکای پرینس و شوتا اکای قربان رقم 1 دیگه هفتاد اکای پرینس
Акай Шамс ҳам пафтур. Ҳама пафтурай. یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت میخونیم. اکای قربان رقم 124,500 داره. اکای شمس رقم 34 600 روبل داره. اکای پرینس رقم 765 900 روبل داره. برادرای عزیز کسی میزنه شیر نر آش باشه. برادر رفتیم. رقم 1 11 رقم 2 10 رقم 3 12 رقم 4 20 رقم 5 10 رقم 6 20 رقم 7 رقم 7 هم 20. برادرای عزیز اینجا در شیرای نر رقم 4 رقم 6 رقم 7 برادرها 20 در واره کرگن. شیرای نر رقم 4 20 رقم 6 برادرها 20 رقم 7 هم برادرها 20 900 روبلی برادرها واره. یگان خوش من باشم مرحمت. شیرای نر مرحمت بنویسه. می نویسیم برادرای عزیز رقم ها را می نویسیم. رقم ها برادرها واره در کی می دروید 900 روبلی واره. اکای شمس برادرای عزیز اکای قربان واره در می دروید 900 روبلی واره در برادرها می دروید. شیرای نر واره شده 900 روبلی واره. اکای قربان نمی دروید برادر واره دا. برادر واره شیرای نر 900 روبلی واره. یگان خوشمند نیست شیرای نر واره در یگان خوشمند نیست. میکشیم اکو میکشیم. رقم 4 6 7 در برادرها میکشیم. کسی میزنه برادرها همه شومی خودش آش باشه. همه 1800 برادرهای عزیز. چهار شش هفت 4 6 7 4 6 7 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 تا میخونیم. اکای شمس رقم 4 600 روبل داری. اکای پرینس رقم 67 900 روبل داری. برادرای عزیز کسی میزنه شیرای نر آشته باشه. رفتیم رقم 4 رقم 4 30 تا رقم 6 10 رقم 7 12 رقم 4 برادر بسیط آش شود 1800 روبل داری آش شود. اکای شمس اکای قربان دوسه پرینس پافتور اکای شمس براجون اکای قربان یکم نویسوندگ. اکای شمس رقم 1 و 4 را میگیری. 1 و 4 1 و 4 اکای شمس
یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت اکای قربان رقم 23 روبل دوری اکای پرنس رقم 5679 اکای شمس رقم 14 روبل دوری برادرای عزیز کسی میزنه و شما برادر رفتیم رقم 1 20 رقم 2 10 رقم 3 20 رقم 4 23 رقم 4 رقم 5 10 رقم 6 21 رقم 7 رقم 20 رقم 4 برادر با 23 آشه باشه 1800 روبل دوره آشه باشه اکای قربان من نوشه اکا همه پفره اکای قربان من نوشه اکا پفرور همه اکای پرنس پر پترو برادر اکای پرنس منصور 900 روبل اومد برادرای عزیز کسی میدن شروع نر آشه باشه برادرای عزیز آمد اکا جون 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونیم اکای شمس رقم 1 و 4 3000 داری اکای پرنس رقم 7 6 5 برادر 00 اکای قربان رقم 2 و 3 3 و 300 داری برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نر اوشه 1800 رو رفتیم رقم 1 رقم 1 10 رقم 2 رقم 2 20 رقم 3 رقم 3 برادرها 20 رقم 4 رقم 4 برادرها 12 رقم 5 رقم 5 برادرها 11 رقم 6 رقم 6 برادرها 22 رقم 7 رقم 7 برادرها 10 رقم 6 برادرها با 22 آش شود برادر عزیز 1800 روبل داری آش شود می نویسیم شروع رقم ها را می نویسیم
رقم ها را می نویسیم برادرای عزیز. هفتور اکای شمس، هفتور اکای پرینس، اکای قربان می نویسی اکای جان، اکای قربان. اکای قربان هم هفتور چه؟ یک دو سه چهار پنج شش هفت، یک دو سه چهار پنج شش هفت، یک دو سه چهار پنج شش هفت. میخونیم. اکای شمس رقم 1 و 4 2400 داری. اکای پرینس رقم 5 6 7 900 روبل داری. اکای قربان رقمی 2 3 2700 روبل داری. برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نر اوشه باشه. برادر رفتیم. رقم 1 22 تا. رقم 2 20 تا. رقم 3 10 تا. رقم 4 20 تا. رقم 5 11 تا. رقم 6 برادر 10 تا. رقم 7 رقم 1 برادر 12 تا. رقم 1 برادر با 22 آش شود تا بچه 1800 روبل داری آش شود. می نویسیم. هفتور اکای قربان. اکای پرینس بنویس بچه هفتور اما این برادران در کنسر هستی نکن. یک دو سه چهار پنج شش هفت، یک دو سه چهار پنج شش هفت، یک دو سه چهار پنج شش هفت. میخونیم. میخونیم برادرو. اکای قربان رقمی 2 3 2100 روبل داره. اکای شمس رقم 1 و 4 3600 روبل داره. اکای پرینس رقمی 5 6 7 00. برادرای عزیز کسی میزنه 1800 روبل آشوا. رفتیم. رقم 1 20 تا. رقم 2 21 تا. رقم 3 برادر 22 تا. رقم 4 برادر 21 تا. رقم 5 برادر 20 تا. رقم 6 برادر 20 تا. رقم 7 برادر 30 تا. رقم 1 برادر با 30 آش شود تا برادر 1800 روبل داری آش شود. هفتور کی شمس
менависем бародарои азиз, менависем. ҳафтор акай принс, акай қурбонам ҳафторам. як қартар шурем бародарои азиз хуб мешавад. یک دو سه چهار پنج شش هفت، یک دو سه چهار پنج شش هفت، یک دو پنج شش هفت. میخونیم. اکای شمس رقم 1 و 4 3000 داری. اکای پرینس رقمی 5 6 7 برادر 900 روبل داری. اکای قرمان رقمی 2 و 3 1500 روبل داری. برادر از کسی میزنه واشوا رفتیم. رقم 1 10 تا. رقم 2 21 تا. رقم 3 20 تا. رقم 4 10 تا. رقم 5 22 تا. رقم 6 21 تا. رقم 7 برادرها 10 تا. برادرای عزیز رقم 5 برادرها با 22 آش شود. تشهیر اینا را 1800 روبل داری آش شود. هفتاد یک دو سه چهار پنج شش هفت. یک دو سه چهار پنج شش هفت. یک دو سه چهار پنج شش هفت. اکای شمس رقم 1 و 4 2400 روبل داری. اکای قربان رقم 2 و 3 600 روبل داری. اکای قربان رقم چند؟ اکای قربان 900 روبل داری. اکای قربان 600 نه 900 روبل داری. اکای قربان رقم 2 و 3 900 روبل داری. اکای پرینس رقمی 5 6 7 برادر 1800 روبل داری. برادرای عزیز کسی میزنه شیرای نر آش شود. بله اکای قربان جان 900 روبل داری برای جان 900. رفتیم. رقم 1 22 تا. رقم 2 20 تا. رقم 3 20 تا. رقم 4 11. رقم 5 11. رقم 6 11. رقم 7 11. برادرای عزیز رقمی 1 برادرها با 22 آش شود. تا بچه ها 1800 روبل داری آش شود.
یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت. اکای شمس رقم 1 و 4 3600 روبل داری. اکای قربان رقم 2 و 3 300 روبل داری. اکای پرنس رقم 5 6 7 برادران 900 روبل داری. برادرای از کسی میزنه باشه باشه رو نرفتیم. رقم 1 11 رقم 2 رقم 2 22 رقم 3 رقم 3 10 رقم 4 رقم 4 21 رقم 5 رقم 5 22 رقم 6 رقم 6 برادر 10 رقم 7 رقم 7 برادر 20. برادرای عزیز رقم 5 برادر با 22 رقم 2 برادر با 22 اشترا برادر وره کرگن شیرای نر کسی خوشمند مرحمت. رقم 5 رقم 2 یگان کس مدرو یگان خوشمند هست برادران مدرو مدگی هست دواره. اکای شمس مدروی دواره. اکای شمس یگان رقم دا مدروی. اکای شمس 900 روبلی برادران یگان واره دا مدروی. اکای شمس یگان رقم دا تمام رجون ازش میکشیم. 2 5 دا برادران کسی میزنه همو 1800 اوشه باشه. 2 5 بود 2 5 2 5 2 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 قرطه من اینجا میستا میخونیم. اکای پرنس رقم 5 900 روبل داری. اکای قربان رقم 2 300 روبل داری. برادرای از کسی میزنه 1800 اوشو. رفتیم. رقم 2 11 رقم 5 11 یه بار دیگه میکشیم شیرای نر. هر دی رقم ها 11 برادرای از یه بار دیگه میکشیم. دو پنج دو پنج دو پنج یک دو سه چهار پنج شش هفت هشت نه ده 11 12 13 14 15. برادران با همون سمو. اکای قربان رقم 2 300 روبل داره. اکایش پرنس رقم 5 برادر 900 روبل داره. 900 روبل داره. رقم 2 رفتیم. رقم 2 31 تا. رقم 5 رقم 5 11 رقم 2 با 31 آشوا تا برادر 1800 روبل داری آشوا. می نویسیم. می نویسیم برادرای از رقم ها را می نویسیم. هفتو رقم پرنس اکای شمس همجای برادر بنویس. 1 4 اکای قربان 2 3 همه رقم خودش رو.
یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو چهار پنج شش هفت میخونیم. اکی پریز رقم 5 6 7 0 0 اکی شمس رقم 1 و 4 3000 داره. اکی قربان رقم 2 و 3 1500 روبل داره. برادرای از کسی میزنه شیر نر 1800 اوشو. رفتیم رقم 1 20 رقم 2 20 رقم 3 22 تا رقم 4 20 رقم 5 11 رقم 6 20 رقم 7 22 تا. برادرو رقم 7 قطعی رقم 3 برادرو باره کرده گشت روی نر. یکم خوش من باشه مرحمت. اکی شمس بدروخ اکی شمس. رقم 4 اکی شمس. اکی سلامت شو خوش آمدی براد. برادرها هیچ که دیگه نمیدرویا. خاطر هم میکشم دست کاست. رقم 5 اکی سلامت شو. رقم 3 4 5 7 اکی سلامت شو سوم تا 5. هیچ که دیگه نیسته برادر خوشمندی باره ده هیچ که جلن نداره دیگه. نیست. قرطه برادران میکشیم 3 4 5 7 برادران. رقم 2 اکی جان چه نومش؟ اکی جانی رقم 2 برادر. اکی جانی رقم 2 بیا برادرو سمورا خط پارت برادرو خط تو وقت باید اون کس دیگه میدرو. رقم 2 رقم 1 و 6 دیگه اون کس میدرو 1 و 6 خولیه. اکی جانی قطعی اکی سلامت چو ریسکی برادرو سموتون پارت خرطه را کشیم 900 روبلی برادر. 900 روبلی باره. اکی باباشکا خوش آمدی برادر. رقم 6 رقم 6 اکی باباشکا. سمو را میپرتیم شیروی نر سمو را میپرتیم. بعدی باره برادران 14 15 نفریم. چرا نرم لایکو را میمونیم بچه بچه. بیا برادران سمو را پرتیم شیروی نر خرطه را کشیم. یا برادر آمد سمش چون بنامی اکی باید باشه جانی باشه نه بنای محمد اکی کابی براجان خوش آمدی برادر. بره رفتی سای بره رقم 1 6 خولیه. بله بله بله. سلامت شد چه میگه؟ اکی سلامت شو. اکی سلامت شو درو دیگه. اکی سلامت شو برادر سما پافتی شیر نار. اکی سلامت شو دور دوستا دومده کن. دور دوستا اکی محمد هم اومده 900 تمام. چه باید جانی باشه جونی 1200 چه؟
خالی بوده بازی ترینکه اکای قربون میریم سه اکای جانی برادر سمود به نامی کی میبیا اکای جانی سمود به نامی کی میبیا برادر برادر رقم 16 خولیه 16 کیای خوش من رقم 16 خولیه محمد اکای جانی 600 روبل اونم پارت کبرا 600 روبل تمام اکای کبرا 600 روبل برادر اکای کوبل جام ده اکای کبرا ده دورم تمام برادرو رقم 2 3 4 نه میکشیم برادرای عزیز 1 2 3 2 3 4 5 6 2 3 5 2 3 4 5 7 برادرو میکشیم کسی میزنه برادرو آشه باشه تمام اومدگه اکای کبرا شیر نرخ برادر همین سمی خیلی برادر همین خیلی میفهم که اومد یا نه اومد برای جان سم که برادرای از بعد دیواره رقم را بنویسه برادرای عزیز سه کس دواره در اومده 2 3 4 چنده بود 2 3 4 5 7 2 3 4 5 7 2 3 4 5 7 1 2 3 4 5 6 کسی میزنم برادرو دو رقم ورک رگیم کسی میزنم برادرو از دولی سو مکلیم 5 رقم کسی میزنه 3900 روبل بچه بچه آشه کسی میزنه 3900 آشه میخونیم اکای قربان رقمی 3500 روبل دوره اکای پرینس رقمی 700 اکای شمس رقمی 4 2100 روبل دوره اکای سلامت شو رقم 5 اکای سلامت شو رقم 5 300 روبل دوره اکای جونی رقمی 200 برادرای عزیز کسی میزنم 3900 روبل آشه باشه رفتیم رقمی 2 21 تا رقمی 3 10 تا رقمی 4 21 تا رقمی 5 10 تا رقمی 7 رقمی 7 12 تا برادرای عزیز رقمی 2 رقمی 4 برادرها 21 تا واره کرگن شیروی نر کسی خوشمند مرحمت بدروی برادر 1900 روبلی برادرای عزیز 1900 روبلی برادرای عزیز 1900 روبلی اگه خوشمند باشه مرحمت شیروی نر رقمی 2 و 4 برادر من 4 21 اینا برادر 2 21 4 2 که میدروی اگه کس برادرای عزیز 1900 روبلی میدروی 1900 روبل برادر 1900 روبلی اکای شمس رقم 4 اکای جانی رقم 2 اکای قربان میدروی اکای جان 1900 روبلی اکای قربان برادرای عزیز اگه خوشمند هست شیروی نه رقمی 6 اکای سلامت شو رقمی 6 اکای سلامت شو یگان خوشمند دیگه نیستای یگان خوشمند دیگه نیست میکشم برادر خرطره
Akay salamacho sunduro. Akay salamacho hafta gir akay prince utesay. رقمی 1 3 5 اکای قربان نمیدروی چند اسمه باره 1900 1900 اکای پرینس اگوستون پارتو اکای سلامچا گوکی 1900 اکای وی گوکی اکای سلامچا 1600 کیا اکای کیا اکای سلامچا 1600 اکای پرینس پولی پارتو اکای پرینس برادر 1900 پارتو بچه اوچه اکای سلامچا 1600 پارتو یا اکای سلامچا قطعی اکای پرینس برادر سموتون پارتو شروع نه چند پول میشه اکا جان حالی برادر اگر همین 7 رقم پر شو برادر عزیز نه 7 رقم حساب میکنی 7 ضربی 1000 برادر عزیز 11300 روبل بگیرش میشه 7 رقم پر شو 5 بگی اکای ریال مادرید رقم 5 برادرها حالی هیچ کسی زیادی نپرته بچه ها سمی زیادی نپرته برادرها برده مرحمت کدام برده میدرو مرحمت اکای سلامتی ها بچه ها چه میدرو یا نمیدروی برادر سم تا پرتو رقم 3 را بگی اکای قربان اکای اگر نقصد اکای منصور اومد اکای پرینس با فرمه پرینس 1900 اکای ریال مادرید رقم 1 دکی میدرو رقم 1 خولیه 2000 چی میگه 2000 میاره اکای پرینس اومد اکای سلامتی ها بچه ها چه خودت موندی قد کیه اکای سلامتی ها اکای ریال مادرید اکای قربان اکای قربان اکای قربان داره اکای قربان هم پاک 400 اکای قربان 400 روبل دیگه پرتوه اکای سلامتی ها سم تا پرتو خیمت در اومد میگی سم تا پرتو شیری نرو خی پرتو برادر جون تیستر قرطه را کشین تمام اکای قربان جون تمام برات التماس برادرای عزیز سماتون پرت برادرها با تا وقت الدرش کردن قرطه برادرها با قطعی دیگریت میره برادرای عزیز سماتون پرت اکای ریال مادرید سم تا پرت اکای ریال مادرید اکای پرینس اکای پرینس چانسون اکای نه اکای پرینس اومد سم اکای ریال مادرید بود پارت اکای سلامچوش 1600 اکای سلامتی اما اکای اکای سلامتی 1600 اومد اکای 1900 یک استفاده تمام اوه نه خمای شش تا یعنی 2 3 4 5 6 تمام بسیم دیگه برادرای عزیز میکشیم در رقم 1 برادر خولیه رقم 1 برادر خولیه قرطه را میکشیم برادرای عزیز میکشیم قرطه رفتیم 2 3 4 5 6 7 2 3 4 5 6 7 2 3 4 5 6 7 1 2 3 قرطه برادرای اینو یک دمه ایست کسی میزنه برادرای عزیز
کسی میزنه 10,000 روبله آش باشه بچه اوچه. کسی میزنه 10,000 روبله آش برادر، یعنی 10,000 روبله. میخونیم. اکای شمس رقمی 4 2,100 روبل داری. اکای جیمی اکای جونیا اکای جونی رقمی 200. اکای سلامچو رقمی 600. اکای پرنس رقمی 700. اکای ریال رقمی 500. اکای قربان رقمی 400 روبل میپرتا. برادر از کسی میزنه شیرای نر استا شما مردم میگه که کیف کنیم. مالش گاب نیست اکای جان. آستا میکشیم کیف کنیم. برادر 10,000 روبل آش شوا. رفتیم رقمی 2. رقمی 2 20. رقمی 3 11. رقمی 4 20. رقمی 5 10. رقمی 6 رقمی 6 23. رقمی 7 11. رقمی 6 برادرها با 23 آش شواشه اکیه. اکای سلامت آش شواتا براجون. رقمی 6 با 23 آش شوا براجون. اکای سلامت براجون زفترک برادر اشوت اختای چی بچه اوچه آش شواتا برادر. برادرها بعدی برای کدام رقم نویسم میشوا. نویسه برادر رقم را شیرای نه رقم را می نویسیم. 2 4 رقمی 6 اکای سلامت شو. رقمی چنده 1 4 اکای کی کوبی رقم چنده اکای کوبی جون رقمی 4 زاین تای برادر. اکای کوبی یگون رقمی دیگر را بگی. اکای قربان 1 3 1 چنده اکای کوبی براجون 57 مون 57 اکای کوبی رقمی 57 اکای کوبی 57 1 3 اکای قربان نکنی بی اکای کوبی برادر رقمی 1 3 اکای قربان پیشکی نویسوندک برادر. رقمی 7 و 5 میگیری 7 و 5 بگی گفته تمام همون برادر همه نویسوندی قسم نداره. اکای قربان اومد سمش 400 میلیون. اکای کوبی اکای قربان کسم پاتا. اکای قربان نویس اکای کوبی اکای باباشکا برادر عزیز وقتی واره که تمام کشید همون لحظه میتونی رقمو تا زای میتونی پیش ایوارا نمیتونی بگیرید.
رحم از سوم شما دیگه ازم کوبی بیا کوبی ندارم کوبی اون دیگه کوشای صدر آماده رفتیم برادرای از میخونیم برادران میکشیم خاطره 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونیم اکی کیای اکی شمس رقم 2 4500 داری اکی سلامچو رقم 6 9 700 داری اکی قربان رقم 1 3 0 0 اکی کوبی رقم 57 0 0 برادرای عزیز کسی میزنه شروع نار آش باشه رفتیم رقم 1 21 تا رقم 2 11 رقم 3 22 تا رقم 4 30 تا رقم 5 20 تا رقم 6 20 تا رقم 7 20 تا برادرای عزیز رقم 4 برادرها بسیح آش شود تا برادر 1800 روبل داری آش شود اکی شمس آش شود پفتار باشه پفتار نویسی قربان پس اکی قربان 2 4 اکی شمس برات چی میگه اکی شورات 3 را گیر 3 اکی شاروخ رقم 3 برادرای از رقم ها پفتار باشه پفتار نویسی اکی سلامچو پفتار اکی سلامچو رقم 6 رقم 7 که اکی علیه رقم 7 کی بود؟ رقم 7 اکی کوبی بود 50 اکی کوبی نوای میداری رقمش برادرای عزیز شیروی نر یا چی پرسم تونا یا دمک برادران نویسه اکی سلامچو ده همی جای برادر اکی سلامچو همی جدی اکی سلامچو هم جای اکت 2000 برادر قد کی رفتگی برای که در واتساپ ما را نویسونده سیم برادر مقصد ده همه آدم نویسیم 2000 پرینس اکی پرینس در خوش که 2000 تمام برادر تمام دلش میریم اکی سلامچو 2000 شمینوس که اکی پرینس در بنویس رقم 5 خالی باشه اکی باباش که رقم 5 برادر ای خودت رقم 5 اکی باباش که رقم علی رقم 7 رقم 1 اکی میگره رقم 1 خالی رقم 1 چه 500 چی؟ خالی 500 بده باید دیگه کدام بوده علی رقم 1 برادر رو کی میگره رقم 1 اکی علی برادر رقم 7 اخته رقم 1 اکی باباش که رقم 5 اخته بگو پول پرده بو اکی شروخه اکی کوبی براجان یکم رقم ننویسوندی خدا چرا نه رقم 1 اکی برات زبرات اکی برات زبرات خوش آمد براتون کیسو میپرتیا اکی شروخه بو اکی برات زبرات رقم 7 اکی گیری اکی شروخ برادر سوتا پرتو رقم 7 اکی بابوش گرفت نه علی اکی علی رقم 7 بابوش که رقم 5 علی رقم 7 اوبچ کسم نداره اوبچی برات زبرات علی بابوشکا شروع برادرای عزیز 4 نفر شیروی نر سموتون پرتو رقم ها رو نمبر که اکی بابوشکا گفتم میشه بر رقم ها چیه سلامچو مینوس که برات میگم تمام اکی شروخ
دا اکای برای اکای سلامچا مینوس کنم اکای شروع من 300 500 روبل بده اکای الدم 500 روبل بده اکای از سومی سلامچا Короче, так. Акай бабушка 300 рублей парту. Акай брат за брат 300 рублей парту. Акай шорух рақами 300 рубль парту. Бародаро шестри мегирем, солдатский мегирем, картарам мекашем. اکای پرینس رقم نداره Акай брат за... اکای پرینس رقم نداره Акай шор... اکای پرینس رقم نداره Акай принц не نداره. نداره نداشته باشد سمش چند سومه 2000 روبل. سمش میره با چه؟ گفتیم Акай брат за брат 300 рублей бозӣ обычная. бародаро сума 6 гирем бозиро хунук накунем. Акай бобошка омад ба номи Дибек. Бин. Номи Дибек 2000 روبل اومده бобошка 1500 روبل دوستمراد اومده به نام دوستمراد برادرها اکیه به نام دوستمراد به نام دوستمراد برادرها بنویسه бародаро ба номи 1500 партм аймер 1500 нигар ай брат за брат تمام برادرای از رفتیم سومی هم اومد акай шорух наомаде اکای شورخ جان همون سوما نمه پرتوی شیری نر همون سوما نمه پرتوی тамом акай брат за брат сума домад бародари азиз акай шорух 6 ригир бародар бозира хунук накунем омад акай брат за брат сума дома акай рақами 3 пас кӣ رقم 3 برادرها کی میگیره رقم 3 را рақами 3 ра кӣ мегирад гузашт буратм бале акай бобошка сума домад бародари азиз рақами 3 ра кӣ мегира бародари азиз рақами 3 мондагия кӣ мегира акай бобошка акай шорух пас кард акай али рақами 3 اکای علی رقم 3 هم اکای علی 100 روبل دیگه پرتو 100 روبل دیگه اکای علی جان 100 روبل دیگه پرتو بچه بچه акай али 300 рубл дига парту یاب نیست راجو یاب نیست شست گیر برادری عزیز акай али اما دیگه تموم برادرای از یک کارتا را میشوریم شیرای نر برادرها همین سمو بخصدالی پرا آمده اکای علی جان ختم دلش بازی کنم باشی بچه پرتو 2000 ختم من همین برادرها زیاد پرفتسین مقصد بازی دام رفتم میگره دام با دام بچه های اوچه چی میریم
اکای محمد علی شیرنر خلی میشه بچه چون برادر در افیر 12 13 14 نفریم لایکای بیسم هم میزنیم پبرسکی برادرای عزیز تو که برادرای دیگرمون هم به خبر شون برادرای از قطر برادران من شیرنر میکشیم اکای کی 100 روبل دیگه میپارتیا 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 کنی بینید یکمون چانسی ما 100 روبل آمده تمام برادرای عزیز میخونیم اکای شمس رقم 2 4 2700 روبل دوره اکای سلامچو رقم 6 6900 دوره اکای چی برات زبرات های برات زبرات رقم 1 برادر 1200 روبل دوره اکای علی 73 200 روبل دوره اکای نه اوجه 100 روبل شما 00 نولا اکای علی رقم 73 00 اکای بوبوشکا رقم 5700 روبل دوره برادرای عزیز کسی میدونه شیرونر اوشوا 1800 روبل رفتیم رقم 1 10 تا رقم 2 10 تا رقم 3 20 تا رقم 4 11 رقم 5 21 رقم 6 22 رقم 7 رقم 17 رقم 6 برادرها با 22 شوشه شیر نر 1800 روبل دوره اکای سلامچو وشوه تیابور دیگه تبریک می نویسیم رقمو پفتور باشه پفتور اکای سلامچو 6 پفتور 6 اکای سلامچو تمام براد زبراد رقم 1 پفتور اکایش کی چنده شمس اکای شمس 2 4 اکای علی سلامچو باشه برادرای از می نویسیم رقم را شیروی نه رقم را می نویسیم 7 گرفته اکای پرینس مرا رقمی 7 و 5 اکی بود رقمی 7 اکی بود اکای علی نمیگیری بابوشکا تو پس نگم 5 نته تمام رقم 5 اخته رقم 3 را کی میگیره اکای بابوشکا رقم 3 را میگیری اکای بابوشکا رقم 3 رقم 3 را کی میگیره اکای پرینس براجون برادرای که سوم نداره برادرها مقصد سوم تو هرس که است پافتان گیره بچه بچه رقم 3 رقم 3 را کی میگیره رقم 3 خولیای رقم 3 را کی میگیره برادرها رقم 3 خولیای شیروی نه رقم 3 را نویسه رقم 1 اکای براد زبراد رقم 3 برادرای عزیز رقم 3 شیروینر اکای بوبوشکا اکای پرینس اکای براد زبراد اکای سلامچو اکو اکای شمس دو رقم خیلی دوره برادرای عزیز تدگیری اخر رقم 3 را مقصد برادرها قرطه را تیست کشیم نه وقت شما گیریم نه وقت خودمونو پرینس اسم شفاف کیا رقم 3 اکای براد زبراد رقم 3 اکای پرینجان بچه چه کسی نزد اکای پرینس اسم پارتو اکای پرینجان سوم تا پارتو اکای پرینس اکای پریزیون اکا جون تیسرش می قرطه را کشیم
اومده که پرنس میکشیم برادرای از کسی میزنه شیروی نر اوش باشه چیه؟ تمام حال میکشیم کش وایفای کش نیخته رفتیم برادرها 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونیم اکی سلامت شو رقم 6 8 400 داری اکی شمس رقم 2 4 1100 روبل داری اکی 2100 روبل داری اکی شمس برادر 2100 روبل داشتی بچه چه دلش که بود اکی پرینس برادر سمش اومده رقم چنده رقم 700 اکی باباش که رقم 5 برادر 1400 داری اکی براد زبراد رقمی 1 3 برادر 600 روبل داری برادرای از کسی میزنه شیرو نر اوش شو رفتیم رقم 1 22 تا رقم 1 رقم 2 رقم 2 10 رقم 3 رقم 3 12 رقم 4 رقم 4 21 رقم 5 رقم 5 برادر 20 رقم 6 رقم 6 برادر 11 رقم 7 رقم 1 برادر 10 رقم 1 برادر با 22 آش شوتا شیر نر آش شو رقم 1 اکی براد زبراد آش شوتا هفتور پرینس آش شو براد زبراد سه هم براد زبراد سلام اشرف هفتور رقم چند بود؟ 6 6 2 4 1 3 اکی براد زبراد 1 3 یا 7 3 1 3 رقم 3 اکی بود اکی هم بوده کم برادر رقم تو نمیشه اکی سلام اشرف رقم شموندم برادر رقم 5 و 7 اکی کیه 5 اکی کیه که بوشکا اکی پرینس رقم 7 اکی بابوشکا براجون رقم گفتی برادر تا پاس نگم پاس نکو اینا برادر جان پاس نمیکنم رقم تا پاس نگفتی برادر موندن نگم رقم اختمال تمام اکی بابوشکا همین سوخان که بچه اوچه اکی پرینس جان پارتو بچه اوچه اگه 1000 سومه 2000 پارتو برادر همین جداد نکنیم شیر پلنگ یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت اکی پرینسس هذا بلومات اوکی میخونیم برادر میخونیم اکی شمس رقم 2 4 1500 دوری اکی براد زبراد رقم 1 3 1800 دوری اکی سلام اشرف رقم 6 8100 روبل دوری اکی بابوشکا رقم 5 2100 روبل دوری اکی پرینس رقم 700 برادرای عزیز کسی بزنه شروع نر اوش شود اپای مهینه بونو اپا جان خوش آمده اپاشکا زنده باشین اپا جان علیکم با سلام زنده باشین رقم 1 رفتیم 20 رقم 2
21 تا. رقم 3 11. رقم 4 21. رقم 5 10. رقم 6 10. رقم 7 21. برادر 31. برادر رقم 7 31. شروع نر 31. رقم 7 اوکی اکای پرینس رقم 7 برادر اوشوا تا رقم 7 برادر 31 خطی از اون رایشت اوشوا بوش سری اپا شدون جون زنده باشین اپا جون زنده باشین اپای مهینه بونو گلی صحنه ایمان اپا گلی همی کانالان اپا مون زنده باشن اکای شانس پافتور اکای پرینس اوشوا یک سه اکای براد اکای پرینس اکای سلماشو رقم 6 اکای بابوشکا رقم 5 رقم 7 اکای پرینس هم ما پافتور هست اپای مهینه سوده خوبه اپا سلامت خوبه 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 برادران میخونیم چرا نه میخونیم رقم ها رو میخونیم چرا نه اکای شمس رقم 2 و 4 900 روبل داره اکای براد زبراد رقم 1 و 3 1200 روبل داره اکای سلامچو رقم 6 7800 روبل داره اکای بوبوشکا رقم 5 800 روبل داره اکای پرینس رقم 7 1500 روبل داره برادرای عزیز چرا نه کسی میزنه و شو رفتیم رقم 1 22 تا رقم 1 رقم 2 10 تا رقم 3 20 تا رقم 4 20 تا رقم 5 رقم 5 22 تا رقم 6 رقم 6 برادرها 10 تا رقم 7 رقم 7 برادرها 20 تا برادرای عزیز رقم 1 خطی رقم 5 برادرها حدش برای هم 22 کسی خوشمند برادرها مرحمت برادرها بدروی برادر رقم 1 و رقم 5 900 روبلی برادرها برای 900 روبلی چی میگه اکی سلام بچه رقم 4 برای اکی شمس ابراهیم نامش کارتر کسی برید امو بکشی اکی سلام بچه میشه بچه اوچه اینه که می بازی آنلاین های شیرناری بازی آنلاین های بچه اوچه همین خیلیش خوبه برادر ما هم بازی آنلاین ما برادر همین تقدیر ده چیزی باشه برای جون هوای میبروی شیرنار یگون چیزی اوتی نمیبروی برادر هم تقدیر ده باشه برای جون میبروی برادر برای 900 روبلی کی میدروی برادرای عزیز 5700 روبل برادر همین بازی خودش بره داره بچه اوچه یگون خوشمن است نباشه از سه کس میکشون سلامچو نمیدروی گو اکی سلامچو نمیدروی برادر نه اکا جون در دیگه ایفیرو برادر یا ایفیری برادر یک تا دو تا ایفیر هم خلای برادر نیکن بازی من هم تشپا کرده که
تاچ پوکرها برادر همش یخ میکشه شیر نر. تاچ پوکرها برادر همش من میدونم برادر مقصد آدمای شناسن همشون میدونم لیکن یخ میکشن برادر. رقم 3 اکای سلامتشو بچه بازی آنلاین در شیر نر برای همون خاطر یک خوبه برادر. صرفم رویش با وای میشه بس. شش پرینس. رقم 72 در برادرای هم کسی که هسته 72 در برادر بدرویا 72 رقم 72 خالیه برادرو برای اجرات نمیکنیم شیروی نه در 5 کس میکشیم 1 3 4 5 6 کس برادرو میکشیم 1 3 4 5 6 همه این است میگم از این دورا تمام رفتیم نحصد روی نیوز کردی تمام یک سه چهار پنج شش 1 3 4 5 6 1 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 خرطه برادر منه اینجا می ایستاد میزنیم برادرای عزیز دو خرطه برادر دکن 5 ضربی 900 کسی میزنه 3900 روبل بچه ها چه شاشه 3900 روبل یک بار میخونیم اکای برات رقم 1 1200 داری اکای باباش که رقم 5 800 داری اکای سلام چی اکای شمس رقم 4 00 اکای سلامت شو رقم 3 6900 روبل داری اکای اکای پرینس رقم 6 600 روبل داری برادرای عزیز کسی میزنه 3900 روبل آشا برادر رفتیم رقم 1 رقم 1 11 رقم 3 رقم 3 20 رقم 4 رقم 4 20 رقم 5 رقم 5 20 رقم 6 رقم 6 برادر 22 تا رقم 6 آش شوته برادر با 22 آش شوته 3900 روبل برادر آش شوته رقم 6 اکای پرینس آش شوته می نویسیم برادر رقم را می نویسیم چنده ولی منو خسته سه بود من نیست نجمش کردم جون انبری بولو منو به شاید نکنه رقم را بین ادامه رقم 6 اکای سلامت شو دلش رفت بابوش که 6 طول نزد اکای بابوش که رقم 5 برا جون رقم 5 اکای برا زبرا رقم چنده 1 3 اکای برا زبرا رقم 1 پاس بتیسه رقم 4 اکای که علی اوکی بابوش که 5 رقم 1 2 7 برادر کی میدرو 1 2 7 1 2 7 خالیه رقم 1 2 7 برادرای از یکم خوشمن است رقم 1 7 پرینس 7 پرینس 1 2 در برادرها کی میگیره رقم 1 2 خالیه اکی شمس 00 رقم 1 2 را برادرها کی میگیره رقم 1 2 را رقم 1 2 برادرها خالیه رقم 1 2
رقم 1 و 2 برادرای از یگان خواهشمند است 1 و 2 دا. رقم 1 و 2 برادرای عزیز. هزار بلا وای رقم 1 و 2 برادرای عزیز. رقم 1 و 2 خالی است. باباشکا بگی دو تمام اکای باباشکا رقم 2 را گرفتم. رقم 1 و 2 برادرها رقم 1 خالی است. رقم 1 کی میگیره؟ رقم 1 اکای برات زبرات. اکای کی چانس موند؟ اکای پرینس. اکای پرینس 3200. اکای پرینس. اکای پرینس 3200 روبل داری. برای میدونی 3900. 600 یا دوش. و هزار سون دوای دو. 1000 رقم ده در آمد. 4500 دوش. 600 سون دوش 3900 ورزه. میشه 4500 1000 سون دوای دو. 3900. یا رقم داره. یا رقم. برای همه سون داره زمان. رقم 1 با اکای برات گرفت. اکای علی سون پارتو. اکای علی سون تا پارتو اکای علی. اکای علی قطعی اکای کی باباشکا اکای باباشکا سون داره. باباشکا داره. رقم 4 اکای. رقم 4 شمس. رقم 4 علی. اکای علی ای پرینس مینوس. ای پرینس. همه داره دیگه. رقم چه؟ 2. دیگه اکای باباشکا گرفت. باباشکا 5 دو گرفت. نه اوخی رقم 5 دیگه آدم گرفت کو. همیگی. باباشکا 5 بخش 5. دیدی؟ برادرای عزیز شعر نرال یه بار میخونیم دفتر. 2 و 5 بده اکای باباشکا. تمام رجام تمام اکای باباشکا. رفتیم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 2 3 4 5 6 7 میخونیم. اکای سلامتشو رقم 6 7 600 داری. اکای علی رقم 400. اکای باباش که رقمی 5 و 2 برادر 200 روبل داری. اکای براد زبراد رقمی 3 و 1 600 روبل داری. اکای پرینس رقمی 7 2900 روبل داری. برادرای عزیز کسی میزنه اوشه باشه. رفتیم رقم 1 20 رقم 2 10 تا. رقم 3 21 تا. رقم 4 11. رقم 5 11. رقم 6 20. رقم 7 رقم 7 12. برادرای عزیز رقم 6 قطعی رقم 1 برادرها 20 ده باره کرگیان شیروی نر کسی رقم برادرها رقم 3 21 بده. برادرای عزیز رقم 3 21 آشه باشه. رقم 3 برادرها 21 بده شیروی نر. اکای براد زبراد رقم 3 برادر 21 قطعی آشه باشه شیر نر. عذر زیاد بچه اوچه. رقم 3 21
رقمی هفت اکای پرینسه باباشکا پفتوره پنج خلیان رقمی 2 و 4 برادرای عزیز رقمی 2 و 4 رقمی 2 و 4 کی بود؟ 2 اکای باباشکا بود 4 اکای علی 2 و 4 اکای کی؟ اکای ریال مادرید خوش آمدی 2 و 4 اختای بازی میپرتم تمام براجون گرد نیست باباشکا و 300 8 رو دیگه ولی میپرتم تمام همه داره دیگه ریال مادرید 2 و 4 2000 اکای باباشکا آمد 2000 ریال مادرید تپستون پارتاکو که برای ریال مادرید گل میپرتم بله بله اکای باباشکا گذشت بچه ها گذشت دو هزار صد رو بول اکای ریال مادرید کی ها ریال ریال مادرید مادرید چانس 2100 رو بول 2100 تمام 4 رفت اکا امید 4 رفت اکای امید یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت میخونیم اکای برات زبراد رقمی 1 و 3 1800 دوری اکای سلامت شو رقمی 6 7300 7300 دوری اکای بابوشکا رقم 5 1900 روبل دوری اکای پرینس رقمی 7 2600 روبل دوری اکای ریال مادرید رقمی 4 2 و 4 برادر 1800 دوری 1500 دوری برادر جون کسی میزنه شروع نار اوش باشه برادر رو رفتین رقمی 1 21 تا رقمی 2 22 تا رقمی 3 21 تا رقمی 4 10 تا رقمی 5 31 تا رقمی 6 20 تا رقمی 7 11 رقمی 5 برادرها با 31 آش شوه اکای بابوشکه اکای بابوشکه 1800 رو آش شوه تا بچه بچه رقمی 5 با 31 پفتور ریال مادرید رقم چنده
یک سه برات زبرات ریال مادرید دو چهار اکی پرینس رقمی 7 اکی بابوشکا 5 رقمی 6 اکی پفتور گرفت همه پفتور تمام اکی سلامتشو تمام براجان گرفتم اکی بابوشکا رقم 5 تا برادر جان پفتور موندم یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت میخونیم اکی ریال مادرید رقمی 2 و 4 900 روبل داری اکی بابوشکا رقم 5 3 و 400 داری اکی پرینس رقمی 7 2300 روبل داری اکی سلامتشو رقمی 6 7000 داری اکی برات زبرات رقمی 1 3 1200 روبل داری تاس میزنه بارداری از اوشاشه رفتیم رقمی 1 21 تا رقمی 2 20 تا رقمی 3 20 تا رقمی 4 22 تا رقمی 5 21 تا رقمی 6 10 تا رقمی 7 رقمی 7 20 تا برادرای عزیز رقمی 4 برادرها با 22 شود تشریح نر 1800 روبل دوره اوش شود دو چوره یک سه پفتور که بوشک پفتور که پنج پفتور اکی سلامتشو می نویسی بچه ها چه اکی سلامتشو می نویسی پفتور یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت میخونیم اکی ریال مادرید رقم 2 و 4 2100 روبل داری اکی برات زبرات رقم 1 3 600 روبل داری اکی بابوشکا رقم 5 3100 روبل داری اکی پرینس رقمی 7 200 روبل داری 200 روبل 2000 اکی پرینس 2000 اکی پرینس 2000 روبل داری اکی سلامتشو رقم 6 700 داری برادر کسی میزنه شیرونه رو شو رفتیم رقم 1 20 تا رقم 2 21 تا رقم 3
11 رقم 4 10 رقم 5 11 رقم 6 23 رقم 7 رقم 7 برادران 3 کرول آش باشه. رقم 7 3 کرول بچه اوچه 1800 روبل آش شود. هفتاری آمدید هست میزنه برادر آش باشه شیروی نر Zaten plastik perde ismini unuttum. یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت اکی براد زبراد رقم 1 و 3 0 0 اکی براد اکی چی؟ اکی براد زبراد هایی اکی براد زبراد رقم 1 3 0 0 اکی رقم ريال مدريد اکی رئال مادرید ری میکو میفهمم اکی رئال مادرید رقم 2 و 4 1500 روبل 3500 داری اکی سلامچو رقم 6400 روبل داری برادرای عزیز کسی میدونه آش شما رفتیم رقم 1 21 تا رقم 2 11 رقم 3 31 تا رقم 3 رقم 4 12 رقم 5 30 تا رقم 6 10 تا رقم 7 رقم 11 برادرای عزیز رقم 3 برادرها با 31 آش شود تا برادر 1800 روبل داری آش شود بله ريال مدريد هفتار پرینس هفتار کی بوش که هفتار باشه اکی باباش که براجان پفتار نویسوندن گیرون اکی باباش که براتون پفتار نویسوندن گیرون براجان تمام براجان اکی باباش که تو پس نگوی برادر موندن نگیرم رقم تمیشه بچه و چه یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت میخونیم
گپ نیست اکای بابوش که زنده باشی براجون زنده باشی. تمام میخونیم برادرو. اکای ریال مادرید رقم 24900 روبل داری. اکای پرنس رقم 7200 روبل داری. اکای سلامت شو رقم 6100 روبل داری. اکای بابوش که رقم 2500 روبل داری. اکای براد زبراد رقم 13200 روبل داری. برادرای عزیز کسی میزنه و شو رفتیم رقم 1 20 رقم 2 21 رقم 3 31 رقم 3 رقم 4 20 رقم 5 رقم 5 20 رقم 6 رقم 6 12 رقم 7 رقم 7 20 برادرای عزیز رقم 3 بردگاه آش شوته برادر با 31 آش شوته بردگاه. هفتار مادرید چور دیایم بابوش که رقم 5 رقم 1 3 برات زبرات هفتار پرینس رقم 7 اکای سلامت شو هفتار اکی پس رقم 6 برادرها کی میگیره؟ رقم 6 خولیه. رقم 6 ریال مادرید اکای سلامت شو بچه اوچا بچه ما دنایز برادر جان سمت روی میکنم سندورا که سلامت شو چند دورا اکای سلامت شو 6100 روبل داری برادر دوسته ما بنایز برادر جان سمت روی میکنم. یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت میخونیم. اکای ریال مادرید رقم 246 00 اکای بابوش که رقم 52200 داری. اکای براد زبراد رقم 1324000 داری. اکای پرنس رقم 72900 داری. برادرای عزیز کسی میزنه و شاشری نرفتیم رقم 1 20 رقم 2 رقم 2 31 رقم 3 رقم 3 21 رقم 4 رقم 4 12 رقم 5 رقم 5 22 رقم 6 رقم 6 20 رقم 7 رقم 7 20 برادرای عزیز رقم 2 برادرها با 31 آش شوه برادر 1800 روبل داره آش شوه. رقم 2 اوکی اکای ریال مادرید آش شوه پاس کی میگه پرسه چند گیر میگه 36 شش اکای سلامت شما هم رفت 2 4 5 ریال مادرید 2 4 رقم 7 هفتار رقم 5 هفتار رقم 1 کی میگیره شیروی نه رقم 1 خوله رقم 1 کی میگیره اکای سلامت شو واتساپ ما دا بنویس بچه او چه سمتا میپرتم واتساپ دا بنویس برا جون 36 کی
Şaşırnak kuşun. Ha? Yak pas mega segi. Yak pasluxi. Yak shash pas mega segi kolegi. Sey xolit gap nest. Barodaroy aziz, raqam 1-6 kim megira? 1-6. Raqam 1-6 xoliay. Shashakil prins mega. رقم 1 برادر از رقم 1 اکای سلام بچه چا برادرم ده همو واتساپ ما بنویس برادر جون تلفنی واتساپ ولی مردگی بچه چا پارت ده همو واتساپ بنویس برادر جون جوش نمیولی برادر پسم تروی میکنم یا ولی برادر در میکنم پسم تروی میکنم برادر جون رقم 1 برادر عزیز برادر جون نه چسبیده شری نه رفته سایفیری ما چوت که برادر من اینجا ما تماشا که استم اکی بابوش که رقم 1 برادرو کی میگیره رقم 1 کی برات زبرات Yaka. اکی برات زبرات رقم 1 3 1800 روبل داری اکی ریال مادرید رقم 2 4 1200 روبل داری اکی پرنس رقم 7 6 2300 روبل داری اکی بابوش که رقم 5 1900 روبل داری برادر از کسی میزنه اوش و رفتیم رقم 1 21 تا رقم 2 21 تا رقم 3 رقم 3 31 تا رقم 4 رقم 4 22 تا رقم 5 رقم 5 20 تا رقم 6 رقم 6 21 تا رقم 7 رقم 7 برادرو 10 تا برادری عزیز رقمی 3 برادرو با 31 اوش شوشه 1800 روبل دوره اوش شو برادرو همه پفتور باشه همه پفتور بنویسه بچه بچه تمام 7 پرنس کمی 1 برات زبرات اکی برات زبرات ختم پفتوری بچه بچه باشه خاطر یش خوبه این برادر شش هم گیر تمام اکی پرنس برادر میدونم برادر جون میدونم اکی ببوش که امون پفتور چند چند بابوش که تخیل پا. یک رقم چند خوله نگمالی بابوش که تخیل 1 2 3 4 5 6 همه پرشید برادرت خاطر نمیکشیم همه پفتوره برادر در رقمشون شیروی نر مقصد اگر دلتون کشه برادرو مقصد وقت هم دیر شده 500 روبلی برادرو کشمتون آخی مقصد یا این میبره یا وای میبره برادرو از میبره میره شانسی بودش بیسو میشه بچه اوچه 500 روبلی اگر گوه منو بیه 500 روبلی کشمتون آخی باید بردن 3000 برادره اگر روزی باشه نمیگه اکی پرین زنده باشی براد 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 4 5 6 7 نمیگه براد زبرتا اکی ریال مادرید رقم 2 4 600 روبل داری اکی
پرنس رقمی 76 1700 روبل داری. اکای براد زبراد رقمی 13 3000 داری. اکای بوبوشکا رقمی 5600 روبل داری. برادرای عزیز که همه زنه وشته باشه. رفتیم رقم 1 22 تا. رقم 2 11. رقم 3 11. رقم 4 20. رقم 5 21. رقم 6 10. رقم 7 11. برادرای عزیز رقم 1 برادرها با 22 شوات شیر نر 1800 روبل داری. چنده؟ 2 4 3 7 6 رقم 5 بابوش. همه پفتور برادرای از همه پفتور شیرینار 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 4 5 6 اکای ریال مادرید رقم 2400. اکای براد زبراد رقم 13 4200 روبل داری. اکای پرنس رقم 67200 روبل داری. اکای 1100 روبل داری. اکای بابوشکا رقم 5300 روبل داری. برادرای عزیز کسی میزنه آوش شوا که بتریخ مولانی. رقم 1 20. رقم 2 20. رقم 3 12. رقم 4 22. رقم 5 21. رقم 6 20. رقم 7 20. رقم 4 برادر با 22 آشوا تشیر نر 1800 روبل داری آشوا. هفتاد کیکی هفتاد یک سه خوشکه پفتور اکای پرنس چو کدی براجان پفتوری همون پفتوره هم که بوشکه اخی چی میگم بخونیم اکای ریال مادرید رقم 24200 داری اکای براد زبراد رقم 13
3600 روبل داری. اکای پرینس رقم 6 و 7 800 روبل داری. اکای بابوشکا رقم 5000 روبل داری. برادرای از کسی میزنه اوشا شیرینه. رفتیم رقم 1 10 رقم 2 21 رقم 3 21 رقم 4 20 رقم 5 20 رقم 6 10 رقم 7 20 برادرای عزیز رقم 2 رقم 3 برادرو برای 21 در کسی خوشمنده مرحمت بدروی بچه بچه برش دیگه 21 رقم 2 رقم 3 رقم 2 رقم 3 900 روبلی برادرو برای در کی میدروی 900 روبلی 900 روبلی برادرو کی خوشمند برادر برادرها مقصد بازی خودش بره دوره بچه بچه یک دوره اخی برادرها یک میبینی که چی میگه؟ بابوش کافی بره ششگیر میده پرینس تمام اکای پرینس رقم 6 میگیرم اکای پرینس نمیرسه پلش صد دیگه فرق چانس میگه اکای پرینس جان 100 روبل دیگه پارت بچه بچه ایمون اکای پرینس اکای پرینس برادرم 100 روبل برادر تو در پدرکای برادر عزیز رقم 1 4 5 7 برادر یکم خوشمن است نیست دسته کس میکشم 2 3 6 2 3 6 دا میکشم برادر خوشمن نباشه 2100 روبل بگیری شد یک دو سه شش دو سه شش دو سه شش یک دو سه چهار پنج شش هفت هشت نه ده 11 قرطه اینجا میستم میخونه اکای ریال مادرید رقم 2200 روبل 1200 روبل داری اکای برات زبرات رقمی 3600 روبل داری اکای پرینس رقم 6 00 برادر عزیز کسی میزنه 2100 روبل اوشا رفتیم رقمی 2 21 تا رقم 3 10 تا رقم 6 10 تا رقم 2 برادر با 21 اوشا تا شیر نر اکای ریال مادرید اکای ریال مادرید اوشا تا براجون اوشا 2100 روبل اوشا دو چور اکای ریال مادرید هفتور که براد یکم یک سه اکای بابوش که قطعی اکای پرینس برادر رقماتون رو می نویسی پرینس 5 6 5 6 7 پرینس اکای بابوش که نگرفتم اکای بابوش که سندوره نداره بابوش داره اکای پرینس رو پرت با اکای پرینس برادر 900 رو پارت کنید تمام براجون پارتو شدن چند سم داره اکای بابوش که 1000 روبل 1000 روبل داری اکای بابوش که 1000 روبل برادر جان سم داری در دستیمو
یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت. اکای ریال مادرید رقم 24,2700 روبل داری. اکای براد زبراد رقمی 3,000 داری. اکای پرینس رقم 56700. برادر از کسی میزنه و شما رفتیم رقم 21 تا. رقم 2 20 تا. رقم 3 21 تا. رقم 4 22 تا. رقم 5 12. رقم 6 20. رقم 7 هفتاد المزید 2 4 پرینس پافتون اکای پرینس براجون رقم تا چو کدی؟ اکای پرینس برادرای عزیز رقم 567 خلیه 567 یکم خوشمان است. اکای پرینس برادر چو کدی؟ اکای پرینس اکای پرینس موجوش برادرای عزیز رقم 567 خلیه شیروی نر می نویسیم. یک گیر گفتی سکت پرینس ها تمام. اکای پرینس اکای باباش که گوش که استم تا براجون من سم دارم کو امیدونم اکا جان سم داری 1000 روبل. اکا سم داری اکا جان 1000 روبل. اکای باباش که 1000 روبل برادر سموی دستی ما. بله اکای باباش که چی با اکا جان اگم پرینس اکای ریال میگه 5 بابوش کده. اکای بابوش که میگیری رقمی 5. اکای بابوش که میگیری رقمی 5. اکای بابوش که اکای ریال مادرید میگه رقم 5 در بابوش که تی میگیری برادر عزیز. آخه اکای پرینس پاس نکنیش که گرفته نمی کنم. اکای پرینس نه اکای پرینس گرفته گه پفتو رقم را. یک دو سه یک دو سه چهار پنج شش یک دو سه چهار پنج شش هفت. اکای پرینس پاس کنه برادر گرفته میتونین. اکای ریال مادرید رقم 24 3900 روبل داری. اکای براد زبراد رقم 13 2400 روبل داری. اکای پرینس رقم 567 برادر 00. کسی میزنه شیرو نر اوشا رفتیم رقم 1 10 تا. رقم 2 20 تا. رقم 3 12 تا. رقم 4 22 تا. رقم 5 20 تا. رقم 6 20 تا. رقم 7 10 تا. برادرای از رقم 4 یه بار دیگه بچه اوچه آش شود تبرجان با 22. نه اکای بابوش که بازی آبیش نی به 300 روبل. 300 روبل اکا جان 300 روبل رفته اکای بابوش که. ریال مادرید هم پفتورای اکای براد زبرات هم پفتورای. برادرای عزیز رقم 765 برادر اکای پرینس چو کدی برای جان؟
اکای پرینس براجان میگیری شیری نه رقمی 7 6 5 هفتور تمام براجان سنتا پارت اکای پرینس جان اکای باباش که بعدی برای گفتیم تا میگیری دام نزدی برای اکای پرینس گیری اکای باباش که برادر بعدی واره کسی میتونه گیره برادر جان اخی نگرفتی بچه چه چند بار دوش کردم تا اکای باباش که هم اکای باباش که هم نگیری براجان صدر بلومات بعد یک وقتی برادر رو واره کشید رقم هم پس میشه 3 4 5 6 7 3 4 5 6 7 میخونیم اکای ریال مادرید رقم 2 4 5100 روبل داری اکای براد رقم 1 3 1800 روبل داری اکای پرینس رقم 5 6 7 برادر 0 0 برادر از کسی میزنه شیرین اوشا رفتیم رقم 1 11 رقم 2 20 رقم 3 11 رقم 4 12 رقم 4 12 رقم 5 20 رقم 6 11 رقم 7 10 برادرای عزیز شیرونه رقم 2 20 رقم 5 برادرها 20 واره کرگن شیرونه کسی خوشمنده مرحمت برادرها واره بدروی شیرونه نه صد روبلی واره رقم 2 و 5 برادرها واره ده چی؟ اکای باباش که بعدی واره همه پیش ای واره همه رقمو پس میشه و بعد اتوماتیکی پس میشه بله برادر بعدی واره کدوم پیش نمیتون همون رقم دام برادر میتیم برای اول پیشکی گاو زدیم که برادر رو رقماتون نویسه بعدی واره سرزه اکا ایفرت کفای چیه ننویسون رقم 2 یکم کش نیسته برادر عزیز یکم برادرون نیسته قطعه رو میکشون اکای باباش که من موز میتونیم بعدی واره سرزه منویسی که رقم 5 تی سرزه اتوماتیکی میشه برادر یکم کس نمیدروش نه صد روبلی برای نه باشه دو کس رو میکشون 2 5 2 5 2 5 2 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 فلکزون دی بیجی خون موقع اکای ریال مادرید رقم 2 5100 روبل داری اکای پرینس رقم 500 خشم میدونه شروع نه هزار ایشاد و شما رفتیم رقم 2 20 رقم 5 11 رقم 2 برادر با 20 آشه باشه
برادرها رقمای پفتار هم می نویسیم. رقم دو با رقم 2 4 2 4 3 و 1 5 6 7 5 اکای باباش که بچه چه با قفا موندی آخی این مرک چه رقم گیری با اکای پرین شمیه نمون نویشه مونده شکی سر بلو مرکت پرینش 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 رقم 2 را رقم 2 را بنویش یک جمعش پیش بزنم دستمه برادره از یه دقیقه شیرون الان سمو را گذارونیم بسم الله چوکا جاش بیافت دومده بیم رئال مادرید من پاس میگه چی میگه پاس اگر رئال مادرید پاس کردی بچه اوچا این رقم نکشم تا برادر خاطر اوجه کشیدگیم شیری نه خاطر اوجه کشیدگیم براجون اگر رئال مادرید خاطر هوی کنم بچه اوچا با پاس کنیم شیری نه کشیدگیم براجون تمام یا سوکری اکل تمام برادرها میخونیم اکی رئال مادرید رقم 2 و 4 6 300 دوری اکی برات زبراد رقم 3 و 1 2 چند خیلی یادم 1200 روبل دوری اکی پرینس رقم 5 6 7 برادر 00 برادر از کسی میزنه و شما رفتیم رقم 1 22 تا رقم 2 21 تا رقم 3 11 تا رقم 4 21 تا رقم 5 10 تا رقم 6 11 تا رقم 7 10 تا برادر عزیز رقم 1 برادر با 22 آش شود تا برادر عزیز 1800 روبل دوری رقم 1 با 22 اکای باباش که ما نمیتونی رقم 2 و 4 حدشو بگیری برادر پفتار باشه پفتار نویسی اکای باباش که رقم 2 و 4 هر دشم بگیری باباش که رقم 4 چرا نه رقم ها را می نویسیم پفتار اکای پرینس برادر میگیری شیر نه رقم 6 7 5 برادر
برادر رقم 2 خولیه، اگه خویش من باشه مرحمت. رقم 2 خولیه. رقم 2 5 6 7 برادرو. پرینس هفتور اکی پرینس. رقم 2 را کی میگیره شیروی؟ نه رقم 2 خولیه. رقم 2 اکی بابوش که رقم 2 را میگیره. آخی بچه ها چه 2 رقمی کشیدن گیریم شیروی نار. برای که 4 نفر مونده گه برادر در ایفیر دیگه ایش کم نیست برادرای عزیز. رقم 2 را اکی بابوش که بگیرید. اکی پرینس برادر جان سوم تا پرت شیر نار. 100 روبل اومد اکی پرینس. یک دو سه چهار پنج شش هفت. یک دو سه چهار پنج شش هفت. یک دو سه چهار پنج شش هفت. کی پاس کرده ماما؟ ریال مادرید پاس کرده. اوه سومش عادل نبونویس. عادل نبونویس قطعی اکی کی؟ دیگه هم پاس کرده بکن. رفته. باید عادل نبونویس شو بید. اسمی هم دو برادر روی کردم رکورد. واتساپ در نوشتم. اکا جان تمام براجان واتساپ در نوشتم با شیر نستم تا روی میکنم براجان. ولی واتساپ برادر مردگی از شیر نر منمی ولی تلفن درگونه برادر اینترنت برادر مردگی نو زاید تلفن برادر سر دگیم با منی وای فای تلفن سر دادم برادر وای فای اسپید نکرده از زایرمون. اکی نصیب بله اکی نصیب جان اسمی بیام است اکی در واتساپ بنویس برادر که مایم فلانی یا چک تروی که تمام برادر جان نمی حالی سوم تروی میکنم. نمی حالی برادر بعد هم دست یا دو دست دیگه برادر میکشم سومی همتون روی میکنم با دلش میریم. بیا بخونیم. اکی بابوش که رقم 42 400 روبل داری. اکی برات زبرات رقم 13 2400 روبل داری. اکی پرینس رقم 5 6 7 برادر 00. برادرای از کسی میزنه وش شوه. رفتیم رقم 1 20 رقم 2 20 رقم 3 20 رقم 4 23 رقم 5 20 رقم 6 10 رقم 7 رقم 7 20. برادرای عزیز رقم 4 با 23 بچه و چه وش شوه 1800 روبل داری. اکی باباش که وش شوه. اکی پرینس براجان می نویسی. اکی پرینس
اکای پرینس همینجای بچه ها چند برادرو رقمی 7 6 5 خولیه شیرون اکای پرینس گیر مداد تمام اکای پرینس جون بچه نفس جان داره اکای پرینس اومد سمش نول نول مورد هم داری یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت بخونه اکای براد زبراد رقم 1 3 1800 روبل داری اکای بوبو جون اکای بوبو رقم 4 2 1600 داری اکای پرینس رقم 5 6 7 0 0 برادر از کسی میزنه شیرون نر آش شود رفتیم رقم 1 20 رقم 2 21 تا رقم 3 21 تا رقم 4 10 تا رقم 5 20 تا رقم 6 22 تا رقم 7 رقم 21 تا اکای رقم 6 و 22 برادر آش شوته 1800 روبل داری اکای پرینس آش شود یک سپ هفتار بله اکای پرینس جون اکای بابوش که قطعی اکای پرینس برادران می نویسیم مقصد هفتار باشه هفتار نویسیم می نویسیم برادرو اکای بابوش که هفتار اکای بابوشka 4-2 اکای پرینس 5-6 اکای گیر تمام برادرها همه پفتور شیرای نر همه پفتور گپ نیست برادرای عزیز یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت همه پفتور از میخونیم اکای براد
زبرد رقم 13200 داری. اکای باباشکا رقمی 42000 روبل داری. اکای پرینس رقم 567 روبل داری. برادرای از کسی میزنه آش شو. رفتیم رقم 21 تا. رقم 2 31 تا. رقم 3 22 تا. رقم 4 20 تا. رقم 5 20 تا. رقم 6 10 تا. رقم 7 11 تا. برادرای عزیز رقم 2 برادران با 31 آش شود تا 1800 روبل داری. اکای باباش که آش شود. برادرای عزیز می نویسیم رقم را. اکای پرینس بچه ها چیکار کنم؟ گیر اکا گرد نیست. اکای پرینس جون گرد نیست برای برادرای عرقش میتونیم چرانش تو به هم از آن برادرها. اکای جیم هم اومد بود. بچه بگید دیگه اکای جیمی زنده باشی برای جان خوش آمدی. یک دو سه چهار پنج شش هفت. یک دو سه چهار پنج شش هفت. یک دو سه چهار پنج شش هفت. اکای براد زبراد رقم 13600 روبل داری. اکای باباشکا رقم 24 2200 روبل داری. اکای پرینس رقم 56700. برادرای از کسی میزنه آش شو. رفتیم رقم 1 11 رقم 2 20 رقم 3 11 رقم 4 11 رقم 5 20 رقم 6 11 رقم 7 رقم 7 3 ولید آش شود. رقم 7 3 ولید برادرای عزیز آش شود. خوش آمده افتنی گب ده هفتار اکی باباش که 2 4 اکی براد زبرا چوکت پفتورم یک دو سه چهار پنج شش هفت. یک دو سه چهار پنج شش هفت. یک دو سه چهار پنج شش هفت. بخونیم. اکی براد زبرا رقم 1300. اکی باباش که رقم 2 3 اکی باباش که رقم 2 4
1600 рубл дора. 1600 рубл дори акай принц рақами 5 6 7 бародар 900 рубл дори. Рафтем рақами 1 10 та рақами 1 рақами 2 рақами 2 22 та рақами 3 20 та рақами 4 20 та рақами 5 11 та рақами 6 11 та рақами 7 12 та рақами 2 бародаро ба 22 ош шавата 1800 рубл дори ош шава. акай брат забрат бародарҷон менависем. چند پفتور؟ 3 پفتور یا پاس نیست پفتور باش که پفتور. رقم 1 برادرها کی میگیره؟ رقم 1 خالی. رقم 1 رقم 1 کسیم نداره. رقم 1 برادرها خالی اگم خویشمن است. رقم 1 داره. اکای برات زبرات سون پارتا بچه شما که برات زبرات جام kimçe hani آمد اکجون با اکایی کی سمود آمد برادری عزیز شروع نر می نویسیم برادرو. رقم 1 کی میگیره؟ رقم 1 گیره برادرو. قرطه را کشیم. رقم 1 رقم 1 ده برادرها یکم خوشمن است. رقم 1 گیری برازه برات همون پفتور شد برو میریم برادرها میکشیم با قرطه را. یک دوی سه چهار پنج شش هفت یک دوی سه چهار پنج شش یک دوی سه چهار پنج شش هفت. اکای پرینس رقم 5 6 7 0 0 اکای بابوش که رقم 2 4 2800 روبل داری. اکای برات زبرات رقمی 3 1 900 روبل داری. برادر از کسی میزنه و شو رفتیم. رقم 1 11 رقم 2 22 رقم 3 20 رقم 4 11
رقم 5 20 رقم 6 رقم 6 32 رقم 7 20 رقم 6 برادرها 32 شد تا بچه 1800 روبل داری. نکنم سه کس بوزه آورد کرانه میشه سه کلا بوزه این سه پافتور یک پاس اکای برای سه برای سه پافتور یک پاس پافتور پرینس پافتور یک سیفتی سکو بعد زبرا سه پافتور یک پاس بود یک سیفت روش کرد پافتور ما یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت میخونیم. اکای براد زبده رقم 1 و 3 300 روبل دوره. اکای پرینس رقم 5 6 7 900 روبل دوره 900 روبل دوره. اکای بابوش که رقم 2 و 4 2200 روبل دوره. برادر از کسی میزنه وشتا رفتیم. رقم 1 رقم 1 31 تا رقم 2 20 تا رقم 3 20 تا رقم 4 20 تا رقم 5 22 تا رقم 6 21 تا رقم 7 21 اوشا برادر 1800 روبل دوره. اکای پرینس می نویسی براد پافتور پافتور یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت. اکای بابوش که رقم 2 و 4 1600 دوره. اکای براد زبراد رقم 1 و 3 1200 دوره. اکای 1100 1500 دوره. اکای براد زبراد رقم 1 3 1500 دوری. اکای پرینس رقم 5 6 7 0 0. برادر از کسی میزنه و شو رفتیم. رقم 1 23 تا رقم 1 رقم 2 11 رقم 3 10 رقم 4 20 رقم 5 21 رقم 6 10 رقم 7 11. برادرای عزیز رقم 1 برادرها با 23 باشه برادر عزیز 1800 روبل دوره. علیکت با سلام اکای محمد جون خوش اومدی. اکای محمد جون خوش اومدی براد. ما پاس پرینس هفتور سکسی
اکای محمد جان رقم 5 6 7 برادر خوله خوشمن باشی مرحمت برای کار گاب نیست. اکای پرنس جان زنده باشی برات عزیزم. اکای پرنس زنده باشی برات جان. وزیر آباد کردن نمیشه. اکای پرنس زنده باشی برات جان. کجای باشی برادر. تا آخر با اکای پرنس طرفای ما تا آخر بچه و چه برات زبرات پفتور بابوشکا پفتور. بابوشکا پفتور هم بابوشکا پفتور. رقم 5 6 7 برادر اگم خوشمن هستی. بازی ترینکه بچه و چه ترینکه تاجیکی 300 روبل سری رقم های 1800 روبل ویگر ششیر نه. اکای بابوشکا قطی اکای پرینس ای قطی اکای براد زبراد برادرم دیگه خوشمن نیست سیرانو برادرای عزیز. خواه برادرم مقصد پیره کشیم یا خواه ده هر دمی اخیران دست کشم برادرو خواه کشم برادرو مقصد پلوتون رو در واتساپ روی کنم ای وایتون رو روی کنه نمره کارتون جوش روی کنم سمتون کاش مادام میگم. تمام براجم میکشم مرد دا. اکای کی اکای براد زبراد میزنیم تو خیرم میگم. رقمی دیگه دیگه گویا رقم دیگه زنیم. اکای براد زبراد برادر مقصد 500 روبلی خواه گیره وقتی مقصد که چه خیلی خودتون رو مقله رقم 1 2 3 4 هم برادر کسی میزنن 900 روبل نموشم ویگریش نه روزی باشه میکشم برادر 4 رقم رو میکشم. خود در کانسه هم بزنیم. تو جان در بدر داریم. اکای براد زبراد زورای 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1000 روبلی با بچه بشه. تمام برادر 1000 روبلی اکای بابوش که قطعی اکای براد زبراد میزنی 1 2 3 4 5 6 7 8 9 قطع برادرم من اینجا نیسته میخونیم بیوجه اکای بابوش که رقم 2 4 1000 روبل داره. اکای براد زبراد رقم 1 3 2700 روبل داره. 1000 روبل اکای بوشکا دارد. برای زبرت 2700 روبل اکای براد زبراد داره. برادرای از کسی میزنه شیرونر اوش شوم رفتیم. رقم 1 رقم 1 22 تا. رقم 2 رقم 2 برادرات 10 تا. رقم 3 رقم 3 برادر 22 تا. رقم 4 رقم 4 برادر 21 تا. برادرای عزیز رقم هر رقم 1 3 برادرو وارده یکی باباش که تیم شه برادر یا میدروی گو وارده برادر 500 روبلی برادر واره میدرو یکی باباش که رقم 1 3 واره کرده 20 دیده. کی باباش که رفت اکی باباش که 500 روبلی برادر خوی در دو رقم بدرو خوی در یک تا بدرو 500 روبلی 1000 روبل داری دو رقم در میدروی چند میگه دی خولی را درا بگی تمام اکا جان رقم درا گرفتم تا
برادرای عزیز، من برادر ای باری مایدک برادر همون 300 خدمت میگیرم بچه و چه 1200 روبل بگیریش کس میزنه و شد. مقصد دو کس مونده یا برادر عزیز. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 تا نمیشه میسته. اکی براد رقم 1 و 3 2700 داری. اکی بوبوش که رقم 2 500 روبل داری. برادر از کسی میزنه اوش شود. رقم 1 11 رقم 2 20 رقم 3 11 اکی بابوش که اوش شود 1200 روبل برادر داری اوش شود. با 20 برادر 1200 روبل داری اوش شود. برادر ها هزاری میزنه شیروی نر ریال مادرید هم اومد. ریال مادرید هم اومد. من هم میدونم پس برادرای عزیز نباشم همه کسا زنده و سربلند باشه. شیروی نر در واتساپ ما بنویسه برادرها سموتون میپرتم. شیروی نر نه مالش اکا جان فرق نداره. 300 روبلی زدن گیرن اکا براد زدن گیره بچه و چه پروس آدم نیست. رقم همه پر میشه. پروستا برادرو مقصد 3 رقم پر میشه. ما 300 روبل گیرم یا 4 رقم پر میشه 300 روبل گیرم. شما دا ویگریشی چی نمیمونه برادر. ما مقصد برای شما گفته سام. ما دا باشه فرق نداره برادر. پروستا برای شما میاد چی بره و شیروی نه. آنها 1000 روبلی کی میزنه میگه اکی برات زبرات. اکی جیمی 1000 روبلی رفته سر میزنی اکا. اکی ریال مادرید زنده باشه. اکی ریال مادرید حالی برادر ریال مادرید سم داره. اکی ریال مادرید دواسه ما بنویسیم تا پرتم داره. اکی ریال مادرید حالی 2 تا 1 دواسه ما روی کسیم تا روی کنم شیر نر. حالی برادر دواسه ما نویس. اکی ریال مادرید چند سم داره؟ شش چند؟ اکی برات زبرات شیری نار 2700 روبل داری. برادرای عزیز چی گفتنیم همه کسا زنده و سربلند باشین. شیروی نر در واتساپ من نویسه سمتون روی میکنم برادرو. مقصد بوده برادرو در جای ما ورمی 9 شد 9 سحری شد برادرو. همه کسا زنده و سربلند باشین. نصیب ساعت 11 مسکو قطی برادرو با افیر سر میتیم برادرو. اکی برات زبرات 2700 روبلی داری برادر عزیز. 2700 روبلی. اکی برات زبرات واتساپ ما دا بنویس بچه و چسم تا جوش در روی کنم. اکی بوبوش که واتساپ دا بنویس برادر. همه کسا زنده و سربلند برادرای باشین. که پول داره در واتساپ ما حتما نویسه. زنده باشین برادرها همه کسا. ساعت 11 مسکو با افیر میشه و شیروی نر. بنویس اکی بوبوش که دا واتساپ. اکی بوبوش که چند سم داره؟ اکی کدام که سم داره برادرها در واتساپ ما نویسه حتما نویسه. دوای تمام